ولی بود اگر دوستان زیاد داشته باشه. روز عاشورا ما هم عزاداری میکردیم، نظر میدیم، اونا هم عزاداری میکردن گرم. بعد اونا میامد اینجا، ما میتونیم اونجا اون طرف ما کوچه عاشقان عارفان بود، اونا هم پسندان بودن. بعدش تا خود زندوانان قدیم کارا میکردن شدن، کل ایراسته عزاداری میکردن. از چهارتی ما همینطور بود. قلعه مراد خان بالا قلعه بادر خان بود که پشتونا بودن، این طرف یلندر بود، چروی ما دیدانه اهلسانه، کلهم مثل اعضای علی عبدالله کل یک دست بودیم. بخاطر اینکه شب اول من از سهای سپه براتون خواندم که در مسند احمد بن انور که از احمد در فن حدیث استادتر است از سه مذهب دیگه، از امام اعظم، از شافعی، مالکی، احمد از همه در فن حدیث قوی‌تره. روایتی که یک مقدار بلنگه نقل نمی‌کنه. در مسند احمد حداقل 4 تا روایت صحیح سند داریم. همینطور در مسند دیگر نیشابوری و همینطور در صحیح مسلم که جبرئیل امین قبل از حادثه کربلا خبر شهادت امام حسین رو آورد، پیغمبر توصیه کرد و اول روزخوان جبرئیل بود، اول کسی که اشک ریخت بر پیغمبر، بر علی عبدالله حسین، خود پیغمبر اکرم بود. برای همین هم می‌بینید که در طول تاریخ اگر یادتون نسل به نسل خواندیم، خود امام اعظم در رسای علی عبدالله مرثیه خوانده، شعر خوانده و هیچ جای تاریخ ما نداریم که این مسئله کسی باشه برخورد منفی کرده باشه. برخورد کی منفی میشه؟ اینکه یک آدم یا کم عقل یا بی سواد بیاید به جایی که از عاشورا بگه حتی جای دیگه بره، به جایی که از غدیر بگه به جای دیگه بره. اونجاست که چه بسا اونا هم حق دارن که واکنش نشون بدن، چون بزرگان دین باید مورد احترام همه ما باشه. اصحاب پیغمبر، یاران پیغمبر، خود امام اعظم ابوالانبیاء. ببینید شما که برای برطرف کردن لعن امام علی چقدر زحمت کشید، چقدر تلاش کرد، از قیام نفس زکیه فرزند امام سجاد تا آخرش دفاع کرد، زندان رفت. یعنی من نمیدونم که این مردم منبری هایی که عقل ندارن یا علم ندارن به جایی که کتاب بر مردم بخونن پشت کتاب بر مردم میخونن. لذا انشاءالله همینطوری هست که ما در فرصت‌های بعدی دوست داریم که ما هم در خدمت شما برسیم. ما مدتی از سال 2010 به سیدنی می آمدیم، خدا رحمت کنه مولوی حمید رو شب گذشته گفتیم که از دوستان تا بود برنامه تکرار است که ما در سیدنی همیشه همین شب فردا مسجد حضرت عمر بزرگترین مراسم رو داره برای شام غریبان علی عبدالله حسین. حدود 17 سال است که در بابان اونا تمام شهر رو مهمان میکنن. مسجد حضرت عمر باید که کوچیکه، خیلی هم عزاداران زیاد میگه. این دین و فرهنگ و سابقه ما همین بوده و متشکرم از اعتماد بزرگان حضرت عمر فاروق. انشاءالله که ما هم در شادی‌ها و خوشحالی‌ها به عزت پیغمبر اکرم باشه، ایام ماه رمضان باشه، انشاءالله که به دیدار شما اونجا بیاییم. تلفن ما در اختیار شما هست، اگر نکته سخن چیزی دارید ما حاضریم که بشنویم. سلامتی همه جامعه اسلامی مسلمانان، مخصوصا دوستانی که برای وحدت، اتحاد و یکدلی من شما تلاش میکنه، صلوات من بفرمایید. آقای در خدمت هستیم. اگر و محمد و اهل بیت محمد صلوات. اللهم صل علی محمد و آل ایام سوگواری ابا عبدالله حسین و یاران با وفا و صدیقش را به محضر آقا امام زمان عجل الله فرجه الشریف و ثانیاً به تمام مسلمانان جهان و به خصوص به پیروان اهل بیتش تسلیت عرض می‌دارم. با تشکر و سپاس از آقای لطیفی و تشریف آوری همه شما عزیزان به خصوص مهمانان ویژه را در انجمن اجتماعی تاها خیر مقدم می‌گویم. بسم الله الرحمن الرحیم. داری عقیله خواهر من گریه می کنی، داری عقیله خواهر من گریه می کنی،
آینه برابر من گریه می کنی. از لا بلای خیمه دلم تا مدینه رفت، از لا بلای خیمه دلم تا مدینه رفت. خیلی شبیه مادر من گریه می کنی. دلشور می چکد ز نگاه 3 ساله‌ام، دلشور می چکد ز نگاه 3 ساله‌ام. وقتی کنار دختر من گریه می کنی. امشب برای ماندن من نذر می کنی، امشب برای ماندن من نذر می کنی. فردا برای پیکر من گریه می کنی، فردا برای پیکر من گریه می کنی. امشب نشسته ای و مرا باد میزنی، امشب نشسته ای و مرا باد میزنی. فردا به جسم بی سر من گریه می کنی. بر محمد و اهل بیت محمد صلوات. I would like to invite Sayyid Kirmani to the minbar. Before his coming, recite salawat. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فوضوا إلى الله إن الله بصير بالعباد. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد. وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وقل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتاب الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله العلي العظيم. زينوا مجالسكم بالصلوات على محمد وآل محمد. There is a request to please move forward. صلوا على محمد وآل محمد. Please move forward. صلوا على محمد وآل محمد.
على حب فاطمة الزهراء صلوا على محمد وآل محمد. My respected scholars, elders, brothers and sisters in Islam and Iman, here in Melbourne or across the globe, wherever you're hearing my voice, Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Question: do I need religion in the 21st century? When it comes to this question, when it comes to our environment and where we live, we have to look at the zaman and the makan, the place and the time and the space in which we exist to solve the problems of our eras. That is, in our environments, the issues that we may be facing may be impacted by where we are living, where we are growing up, and where we are interacting in society. So for example, if you go to a place like Pakistan, the issue is generally people will agree with Allah subhanahu wa ta'ala. So the debate necessarily in the general community yet is not on, for example, prove Allah to me. They accept, they say we're Muslims. So you ask them, what about Rasulullah? They say, no, I don't really, we all accept Rasulullah. So they won't debate on that. They'll say after Rasulullah what's the issue. If you go to a place like Afghanistan, similarly generally you'll find a huge population of Muslims. And you'll find those who are followers of Ahl Sunnah, followers of Shia school of thought. But generally, you'll find those who believe in Allah subhanahu wa ta'ala, and then you'll find those who believe in Rasulullah. And then after that, there may be some differences in views and things of that nature. If you go to a place like Iran, you'll find today, in today's time, it is something where generally the practicing community is predominantly followers of Ahlul Bayt. And so, is there a debate on Allah amongst the practicing community? No, not necessarily. Is there a debate on Rasulullah? No, not necessarily amongst the practicing community, because everyone already accepts. But when it comes to Amir al-Mu'mineen, also, there's not a major issue because most of the practicing community, they accept Amir al-Mu'mineen as Khalifatul Khilafah. So then after that, the issues that may emerge may become the issues of the day. Similarly, when we're living in a society like Australia or the likes of America or Canada or the United Kingdom, if you ask the person walking down the street in Melbourne, what is your view on Ali ibn Abi Talib? They may not even know who Imam Ali alayhi salam is. Most of them may not have any idea. They know Muhammad Ali the boxer, but they don't know Imam Ali alayhi salam. So, is that an issue? That's not the main issue. If you ask about Rasulullah, they'll say, I've heard the name of Muhammad, but I don't know much about him. That's it. So then that's not the main issue. What the main issue is, for many, is you have to discuss and prove Allah subhanahu wa ta'ala. Tawheed, the proof in Allah. And you have to not take that for granted. In societies where some of us have come from, we sometimes take Allah subhanahu wa ta'ala for granted. As in, we say Allah is all, we accept. But in our society here, you cannot take that for granted. You have to prove it from basics. And that's something important for us to keep in mind. Therefore, in this conversation tonight, many times people say that do we need religion today? That the world has become modern, 21st century. These are conversations, maybe in some other parts of the world they're not happening, although the world has become global and they're happening everywhere. But you may not be aware of them. Do I need religion today or not? If you go to the Western philosophy, this is a very common question. Do I need religion or not? And they say, religion we needed at some point in time in the past, but now anymore, we don't need anymore. We have laws, we have regulations, we have parliament, we have this, we have that, so we don't need religion anymore. So what's the answer to this as in two? Do we need it, number one? Number two, if so, why do we need religion in our modern world? We are the people who are following on the basis of dalil, and istidlal, on the basis of evidence. And if we as followers of Ahlul Bayt are followers of Bab al-Madinatul Ilm and Madinatul Ilm, we should have answers to these questions. Therefore, I want to look at a few things with you tonight before, of course, we get to the Masayib, which is, of course, it is a very, very important inside night. I want to look at a few things with you. Number one, what is culture and religion? Is culture and religion at odds or not? Number one. Number two, what is religion and what is deen? Is there a difference between them or not? The third thing that I want to look at is what is it that happens in a modern society with respect to religion, and why is it possible that maybe we need religion now more than ever in any other time before? And finally, what was it? Why was it that Imam Hussein alayhi salam went to the plains of Karbala and he sacrificed everything? That's something for us to reflect on tonight before we get to the commemoration of the Azhar of Sayyid al-Shuhada tonight.
wherever you are, here in Melbourne or across the globe, wherever you're hearing my voice, send a salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. At the first level, Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran al-Majid wal-Furqan al-Hamid, Inna ad-deena 'inda Allahi al-Islam. Now, when you come to translate something, you have to understand what's being said here. So, for example, if we say, verily, the deen near Allah is Islam, fair enough. But what is deen? Is deen religion? Because someone may say, verily, and the religion near Allah is Islam. But if you look at deen used in other places in the Quran, you will find that Allah subhanahu wa ta'ala, for example, said, Maliki yawmid deen. He says, master of the day of religion? That doesn't quite make sense. We say deen is the day of judgment. Maliki yawmid deen in this context means day of judgment. So that means deen has a deeper meaning and a bigger meaning in terms of it's not just religion that we may understand it. It's closer to that is deen is a complete way of life. And something that gives us guidance in terms of where are we going as a community and a society. Now, one thing that I want you to look at is, if you look at some of the major religions of the world, Judaism or Christianity and Islam, you will find that how they look at the world matters. So for example, in the Jewish school of thought, his classical Judaism, they don't believe in the Akhirah. That is, everything is on this dunya. In modern times, the scholars and ulama have said, yes, we have some concept of Akhirah. But because of that, sociologists say that their main focus is the dunya. Whereas in Christianity, it went to the other side completely. All akhirah, no dunya. Meaning, for example, there's a verse in the Bible that says it is easier for a camel to pass through the eye of a needle than it is for a wealthy man to enter the kingdom of God. Meaning, the wealthy person, it's very difficult for them to enter the Jannah. All of the focus needs to be on the akhirah, on the next level, and where we're going. Sallallahu alaihi wa Muhammad. All of the focus must be on the next world. But Islam balanced this equation, this world and in the Akhirah. I'll give you an example. There's a book called 100. It's written by Dr. Michael H. Hart, the most influential people in history. Now, when he went through this list, he said, who are the people who had the most impact in the history of the world, of all people? And when he went through the list, he went through 100 different people. I'm telling you the top 5. And he said, these are the 5 most influential people in history in his opinion. He said number 5 on the list is Confucius. Number 4 on the list is Buddha. Number 3 on the list is Jesus Christ. Isa. He said number 2 on the list is Isaac Newton. You know, the physicist, mathematician, Isaac Newton. And he said number 1 on the list, he put Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. They said Dr. Michael H. Hart. Why? Of all the people in history, you put Muhammad at number 1? You didn't put Jesus, you didn't put Newton, you didn't put anyone else. You put Muhammad at 1, you didn't put Musa at number 1, you put Muhammad. Why? And he answers himself, although in places he's criticized Rasulullah, but he said, I don't have a choice. And they said, why? He said, the reason is every single person on this list, other than Muhammad, they either brought a spiritual system or a secular system. A spiritual system or a socio-economic system. So for example, Confucius. Confucius is known for his spiritual endeavors throughout the likes of China and Korea and these places in Japan. So Confucius is known for spiritual contribution. Number 4, Buddha is also known for spiritual contribution in the worldly perspective, in the humanity perspective. Jesus Christ, Isa alayhi salam, is known for his spiritual contribution, the religion that he brought. Isaac Newton is known for secular contributions, mathematics and physics. By the way, for my youth, I want you to read the letters and the writings of Isaac Newton on God, Allah. Newton was an adamant muwahhid. He believed in one God, monotheist. To the point that at that time he was a professor at Cambridge University in the United Kingdom, and you had to essentially pledge allegiance to the Trinity in order to be a professor.
And he said, I don't believe in the Trinity. I don't believe in the Father, Son, Holy Ghost. I believe in one God. As Jesus was said, he never said that he was God. So he got special exemption in order to be a professor. So when they tell you most professors and most scientists don't believe in God, that's not true. So, but number two, nonetheless, is Newton, who is known for his secular contributions. He says Muhammad is the only person in the history of humanity that I have found that was supremely successful in bringing a spiritual and a secular system to the world. He brought a complete religion, a spiritual religion, and he brought a complete socio-economic justice system. And he was supremely successful in both. Meaning what? Meaning, when it comes to this, was Rasulullah someone? What happened to Isa alayhi salam? Isa alayhi salam, according to the Christian world, he was crucified. You know, from our view of thought, Allah raised his ruh and protected him, but the crucifixion happened. And so he said, look, this is what happens to spiritual people. People take advantage of them and they kill them. But Muhammad, in 23 years, the Muslim Empire conquered the world. How is it that they became not only successful from the perspective of the akhirah, they were also very successful in this dunya? And that's something that has raised the question in the minds of people about what it is that Islam was focused upon. Now, come to this. When it comes to culture and religion, thaqafat and deen, is there any relationship or not? Because many times people say, get rid of all of this culture. All we want is religion. And sometimes you feel people who go the other end, they do all culture, they forget all about religion. What is the balance here? What's the relationship? According to writers and historians and people who are academics who look at this space, they say that whenever, with respect to Islam, I'll give you the example of Dr. Nasser, who's considered the main authority of Islam in America in academia. He said something interesting that I want you to reflect on. That whenever a religion of God, that means Islam in its time, Christianity in its time, Judaism in its time, when Allah's religion comes, one of three things happen. Sometimes we say, get rid of all of culture. The reality is, religion has never lived without culture. It's never existed without culture. You guys know what an aquarium is? You know what an aquarium is? Let's say you have an aquarium at your house, and in it is water, but there's 4 glass sides. It's a rectangular thing, and it has 2, 4. And at the bottom, there's the 5th and 6th at the top, 6 sides. Now, in that, the water is the religion. But the container that holds in the water, the glass, that's the culture. And Islam did not say all culture is bad. Whenever religions came, Allah subhanahu wa ta'ala, they did one of 3 things to the zaman and makan that they came in. As in, they either accepted, rejected, or transformed the culture and the space of the people. So for example, if you look at Christianity, when Christianity came, they came in the environment of the Greeks and the Romans. When they were there, they used to, for example, there were certain things that the religion accepted, certain things it rejected, and certain things it transformed. So for example, when it came to these concepts and these aspects, it accepted the good that was there in Roman society, maybe organization and other factors. It rejected class systems. It rejected those aspects that were negative. And it transformed other things. So for example, one aspect is art. Art was very common during the time of the Greeks and the Romans, and used to do marble art. Christianity at that time absorbed that and transformed it into religious art. Now keep that in mind and now come to Islam. When Islam came, there's a big question here. Why didn't Islam come in 2023 in Melbourne, Australia? Why did it come 1400 years ago in Hijaz, in Mecca, in Medina? Why? There's a reason. Allah willed this, and it's not something by coincidence. So stay with me. When Islam came to the Arabian Belt, and when it came to Hijaz, Islam either accepted, rejected, or transformed the culture of the Arabs there. So for example, Islam accepted certain things. For example, Islam, they had, for example, generosity, sakhawat, was already there in the tribes of the Arabs before. Yes, there were many negative things, but one of the things that they were big on was generosity. So generosity was there. Islam, for example, accepted it and brought it in. Number one. Number two,
Islam rejected certain things. What did Islam reject? It rejected racism. It rejected the class system. So, for example, according to not me, the Emir Stein Institute in the United States, and in collaboration with Rice University, they say the first documented anti-racist in history is Rasulullah. Rasulullah is the first. Meaning what? Before Muhammad, there were people who said, we will not be racist, but they did not ask other people to stop being racist as well. He's the first person we have on record to do this. This is something that you need to keep in mind when you look at Australian society as well, how you explain Rasulullah to others, number two. And number three, Islam transformed certain things. For example, as you know, Hajj was done before even Islam. They were practicing Hajj. Islam absorbed that and transformed it. There were things that, for example, before Islam, weddings, you could marry as many people as you wanted. Islam said no. The sanctity of the institution of marriage is sanctified, but there's only a cap of 4, and that only 2 if you can do justice. Similarly, Islam came forward and it did something very important. This is why I brought you to this point. Before Islam, in Hijaz, in Mecca, in Medina, the most important thing was one thing. The Qabila, the tribe. That was the most important thing. What is your tribe? What is my tribe? Tribes would fight. Qabail would fight. And they would say that I'm better than you, you're better than me, you're better than me, you're better than me. Islam absorbed the tribe, but it transformed it. How did it transform it? Islam transformed the Qabila, the tribe, into the Ummah. So that those who did not have a Qabila, who didn't have a tribe, had someone to protect them. So for example, Salman al-Farsi, Salman al-Muhammadi, there was no tribe for him. The likes of others who became Muslims, there was no tribe for them. What would happen to them in that environment? Allah subhanahu wa ta'ala willed that there was this understanding. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. There's a request to please move forward. There's some requests to please move forward. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Please move forward. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. صلوا على محمد وآل محمد. So the main essence being this, look, Islam gives room for culture. Islam does not force you that you have to wear the clothes of the Arabs, for example. Islam says this is modesty, you need to make sure that your clothes are reasonable, they're modest, they meet the criteria of haya, and you can wear what you want within that parameter. And so you come forward in that. Now come to this in terms of our world and our understanding. Why is ilm so important? Why is knowledge so important? Why is it so important for the next generation to get educated? Today, in our world, you don't have to wait to go to college to get education. You can start getting education before that. You can go online, you can attend classes, most of them are free. And you can learn a lot about the world. I'll tell you, if you don't know and you don't have ilm, what can happen is you can be used by others and not realize it. I'll tell you something, and it's important for us to know this. Everywhere you go, sometimes the Muslim community has challenges working together. It's very important for us to wake up and figure out how do we work together. Because otherwise, who will and who will not? Have you read the history? For example, if you read the history of Afghanistan, Afghanistan was a place that nobody could ever conquer Afghanistan. For example, the Russians came, they failed. Everyone who came failed. They always failed. But the people who knew the lay of the land, for example, who they called the Iron Amir, Abdul Rahman Khan, right? This individual, he pitted Shias and Sunnis against each other and used it divide and conquer. And he understood that's how you weaken this sense of camaraderie. So when you and I are not aware of that, someone can use us. Istihsal. They can misuse us and use us for their own gain. I'll give you an example. For my young ones, listen very closely to this. This is public information, which you may or may not be aware of, but if you're not, please understand. Dr. Noam Chomsky is a professor at MIT University in the United States. And he's the most cited professor
in the world. And you know, have you ever been to a football match? Have you ever been to a soccer match or a cricket match? And there's the pitch on the ground, and there's different layers. There's different stadium, has different layers. There are the seats that are very close to the pitch, and then there's the ones that are higher. And you may not realize it, but you are at one level, but there's a game that is being played at a different level, and you don't even realize it. I'll give you an example. This Shia Sunni divide, where did it come from? If you go, for example, to the grave of Maulana Jalaluddin Rumi today, if you go to his grave, you will find Rumi was not a Shia, he was Sunni. But today you'll find the names of the 12 Imams around the grave of Rumi. Why? Because if you go to the era of the Ottomans, they followed a form of religion which they called Sunni Ahlul Baytism. Meaning what? They had some respect for the Ahlul Bayt. So if a Maulana or some Sheikh or someone comes forward and says, like someone said in China recently, that, oh, the best way to do it going forward is kill the Shahs, you and I should have ilm to be able to say, Maulana, Sheikh, hold on a second. What about the Ottoman Empire? What about this? What about why does Saudi Arabia allow Shahs to come in if they're kafir, for example? You need to have istidlal and evidence to be able to respond. Number one. Number two, you also have to know history. So Dr. Noam Chomsky, he said what happened. If you don't know this, you don't know what's going on in the world, and it's like you being in the stadium, and you are just being used as a puppet, and someone is looking above you. So who is the superpower in the world today? The hegemony. Who? What country? Israel. Before that? American. Before that? English. Before that? Russia. The Dutch. Russia was parallel, Dutch, and then the Ottoman. Sultanate of Osmania, the Ottomans. Now, this era and this time, there was this progression. Power dynamics are one thing. You know, whenever someone has been in power, except for the Masumin, they've always abused in some way the power. That happens. Now stay with me here. Dr. Noam Chomsky said, where did this extremism in the Muslim world come from? They asked him, where did this extremism come from the Muslim world? Where did this Taliban, Al-Qaeda, and so on first come from? ISIS. He said, the reality, you want to know the truth? He said, I'll tell you the truth. The truth is this happened in the 1950s. This emerged in the 1950s in Iran. Not because of Iran, as a result of Iran. What? Democratically elected representative by the name of Mossadegh came into power in Iran. Now, at that time, the British, he's saying this on a public forum. I'm not saying this out of my pocket. I want you to read it and check it. He said that right at that point in time, England had its hands in the oil of the Iranian Empire. They were using it. It was theirs, privatized, and they were sucking up the oil from the country. Mossadegh came on a nationalized narrative of secular nationalism. We want nationalism that's secular, and we want to make sure that these oil wells, the people of Iran benefit from it. And at that point in time, the British went to their friends, the United States, and they said, look, today it's us, tomorrow it will be you. You need to help us. So they intervened, and they said, the United States intervened, and they toppled democratically elected Mossadegh. Now, when this happened, Dr. Noam Chomsky is saying this from America, and he's paid a big price for saying these types of things publicly, but he's the most cited professor in the world right now. Meaning what? If you go to universities, he's the most known professor globally. And he said, here is the situation. The powers that be had a choice. Do we support secular nationalism or religious extremism? Secular nationalism was more aligned with the governments of the United States, the United Kingdom, and Australia. But they chose not to support that. They chose to support religious extremism. So he said then they funded the Mujahideen, for example, against the Russians, as an example. And those same individuals became extremists down the line. Why am I telling you this on a night like this? The reason I'm telling you this is someone may be pitting you as Shia Sunni, tribe A versus tribe B, this versus that. And you and I need to realize that this is like a game of shatranj, chess, and we're being used as pawns. And until and unless you wake up and realize what it is that is in the benefit of the ummah, you will not wake up. But that requires that you know this. That's why education is so important. Because if you're not educated, you don't even know what you don't know.
So now come back to this. Why do I need religion in the modern world? How can I respond to someone who in the modern world comes forward and says, I don't need deen anymore, I don't need religion anymore because religion in the world is advanced, I don't need it. How do you answer this? I want you to remember this because it will help you, inshallah, before we get to Osai. 1897 was the year. 126 years ago, there was a book written. It was called The Suicide. It was written by Dr. Emile Durkheim, who was a professor at the Sorbonne in the University of Paris. This was the same place where Dr. Ali Shariati got his PhD, the Sorbonne, University of Paris. And he realized something at that time. He was a sociologist. Sociologists study society. What he realized was that, look, around him, he was living in France, in Paris. In Paris at the time, Europe was going through the Industrial Revolution. Industrialization was happening. And as industrialization was happening, he was looking at the economies that were more industrial and less industrial. More farming and more industrial. So he looked at Italy, he looked at England, and he looked at the Dutch, Holland. At that time, the most industrial were the Dutch. The Dutch were the most advanced industrially. And the most agricultural economy at the time was Italy. And in the middle was England. England was part industrial, part agricultural. And so he was noticing that the countries around are becoming more and more industrial and less agricultural because of technology and steam and all of these things that have come forward. So please stay with me here. I'm saying this for the next generation. Stay with me here. He noticed that as industrialization was increasing between Italy and England and Holland, the Dutch, he noticed that as industrialization increased, the suicide rate increased in society. This is still true today. Industrialization has had many benefits, by the way, and modernization has had many benefits. Economic benefits, social benefits, go down the line. But one of the prices that we've had to pay is this sense of unhappiness, loss of meaning, loss of belonging. Now, Durkheim himself said, look, religion, as a believer, he was someone who was an agnostic. Religion was not his main focus. But he said, look, we have to look at why this is happening. And it's important for you to know this. He came up with a few reasons as to why he believed that this was happening. Why is it that as the economy, the iqtisad was becoming more industrial, the society was becoming more unhappy? And this is still true till today. So number one, he said number one, society moves from community-based to individual-based. So what does that mean? In a place like China, for example, in a place like Afghanistan, in a place like Pakistan, the culture is generally communal, community-based. And what happens is you look at and you try to make the decision which is in the best interest of the community at large. And sometimes you make sacrifices as an individual. You make a sacrifice for your family. You make a sacrifice for your children. You make a sacrifice because it's in the better interest of the whole community and the tribe, number one. But in an individual society, it's different. In an individual society, the focus is trying to become the best version of yourself as an individual. I'm trying to explain the cultural dynamics that people are facing when they migrate from a place in Afghanistan and Pakistan to a place in Australia. So in an individualistic society, there's this element of the equation that you as an individual are most important. So if that means that you have to go, by the way, there's pros and cons on both sides, huh? In an individualistic society, if you go to work or you go to school and you say, I eat halal, they will accommodate you because of that. Or if you say, I eat vegan, they'll accommodate you. In a community-based society, they'll not accommodate you. They'll say, we have this, you want it, take it, don't. Go. That's one positive side. But negative side, there's other negatives. Negative side in an individual society says maximize yourself. So do what? Take yourself, go to the top university, go to the top school. Very good. But even if you have to leave your family and you never see your family again, for example. Now, those are prices that you pay. Number one. Number two, over too much hope. Now, hope is very good. Allah subhanahu wa ta'ala has told us that the second biggest sin after the shirk is to lose hope in the mercy of Allah. لا تقنطوا من رحمة الله. إن الله يغفر الذنوب جميعا. The Quran says, never lose hope in the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. But what about delusional hope? What about too much hope that's unrealistic? That makes you think about something that's not even there. I'll give you an example. Have you ever heard of the Paris effect? The Paris effect is something that you can look it up.
Japanese tourist experience. What happens is, they travel, they have this vision that they will go from Tokyo or Okinawa or wherever they are in Japan, and they will fly to Paris, and when they fly to Paris, they will get off in their hotel, and then they will go in the tube and the subway, and they will get to the Eiffel Tower, and when they see the Eiffel Tower, it will be the most beautiful moment in their life. And so they spend some time, they make the plans, they make the flight, they come to Paris, and then they go to the tube, and then they go up, and they see the Eiffel Tower for the first time, they open their eyes, and they fall into a depression. Literally a depression. Because they said, this is the Eiffel Tower we thought that, we have 100 towers like this in Tokyo, what's the big deal? This delusion of too much, this idea of I must be like this, I must be like that. Another thing that happens in modern societies is, if you succeed, all the credit is due to you. But if you fail, what happens? Society puts you in a very difficult place, because society says, you didn't become wealthy, you didn't become educated, you didn't become XYZ because you didn't try. But the reality is, there are many businesses that did not make it because simply the time wasn't right, funding wasn't there. For everyone, Apple, these big companies, there's 1,000 that are not that. So these are the second elements. I'm saying this for the conclusion here. The main punchline is coming in 2 minutes. The next element is too much choice. Choice is good. Too much choice is a problem. How? The book is called The Paradox of Choice. The paradox of choice does what? The paradox of choice says, there's a professor, Dr. Barry Schwartz in the United States. He said, look, too much choice is making us very sad. He took 2 groups of people, Group A and Group B. He took Group A and Group B, and he told them, go to the supermarket. Group A, he said, pick from these 4 breakfast cereals. Group B, he said, pick from these 20. And after that, he asked them, how many of you are happy with your decision? People in Group A, they said, we're all happy with our decision. Group B, they all said, if we had more time, we would choose something else. This is not about breakfast cereal, This is not about groceries. This is about life. Our modern world tells us that there's someone perfect for you to marry, and they're in Norway or Scandinavia or here and there, and you spend your whole life trying to find that person, when in reality, the perfect person for you to marry, maybe in your own community, and someone who has wonderful akhlaq and wonderful adab and the follow Ahlul Bayt. But the society will tell you that is that perfect person out there who doesn't exist. Finally, the last 2 things, and I'll conclude here. He says, what causes people to be very unhappy in an industrialized society? He says, the sense of lack of meaning that happens. People, in the past, there was a sense of meaning, and meaning declines. And the final thing he says, that I want you to remember, is lack of religion. He noticed that as society becomes more industrial, religion goes down. And he said, we need religion now more than ever. Today, in our world, for people who say we don't need religion, the reality of the matter is you and I need to make sure we have this understanding of a sense of community and camaraderie that brings us together. Sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala All of this was to come to this conclusion. You may not realize things, but there are things that are there for you to consider. In our modern world, find a way to have the love of the Ahlul Bayt and work together. Remember, Imam al-Sajjad, I'm concluding here, Imam Sajjad, how did he do after Karbala? After Karbala, he had one job and one responsibility, and that was this. He had to first establish his imamat, and when he had to establish his imamat, he then had to bring the Shia community together. And then he also had to do tabligh. So in that environment, what did he do? First, he had to establish his imamat. As you know, Muhammad al-Hanafiya had said he was the imam, and there was a dispute amongst the Shia community. So he used Hajr al-Aswad to prove his imamat, number 1. Number 2, when it came to this, he had to do the tabligh. But how does he do tabligh when Banu Umayyah is in power? He did it implicitly through Risalat al-Huquq and Sahifa Sajjadiyah, through du'as and rights. And he was telling implicitly Banu Umayyah that you are not following Islam. This dua teaches you Islam.
And finally, the final thing that he mentioned was he had to unite the Shia community. And how did he unite the community? The ulama say the way he united the Shia community was through the Majlis of Azza of Sayyid al-Shuhada. It's very sad across the globe when followers of the Ahlul Bayt are now using the Azza of Sayyid al-Shuhada to cause division, not to bring together, rather do the opposite of what Ali Muhammad wanted. Remember, this gift that Allah has given us of the love of the Ahlul Bayt is very valuable. And when we don't value it, and we don't take it for what it's truly worth, and we start getting tribal and fighting one another, it's not what the Ahlul Bayt wanted. The hurma of a mu'min is like the hurma of the Kaaba. It's not something light, the respect and dignity. If someone has the love of Sayyid al-Shuhada in their heart, that should be enough for us to work together. We can build from there. If someone has the love of Ali al-Mutawwa in their heart, that should be enough for us to build, to move on from there. There's so much to say, and I've left everything. But if you don't remember anything, know that become, the Ahlul Bayt said, be an ornament for us wherever people see you. When they see you, they say, this is a follower of Ja'far Sadiq with pride. Do not be a mark of shame for us, the Ahlul Bayt said. Tonight is Shab Ashura. Tonight is the night where the day when it day breaks, it's the day of Ashura. Tonight is the night where the mothers are preparing their children, where the wives are preparing their husbands, where the men are preparing for the battle. The narrations say that Hamid al-Muslim was there and he said, I heard the sound of bees buzzing. It was as if bees are buzzing in the Khayyam of Hussein. It is as if bees, that sound was coming. What? They were reciting and doing the tilawat of the Quran. They were reciting the Quran in the middle of the night. They were doing ibadah. They were worshipping Allah subhanahu wa ta'ala. And I noticed this in this environment. There was a mother who was calling out, Ajrukum ala Allah. Kehte hain ki jab Shab Ashur hui, to ye marhala aaya ki har raat, jo us raat mein, har bibi, har maa keh rahi thi apne bachon se ke کل صبح جب عاشور ہوگی تو اپنی جان مار دینا حسین ابن علی پر، اپنی جان نثار کر دینا سید الشہداء پر. سب تیار کر رہے تھے اپنے آپ کو. کہتے ہیں کہ خیام حسینی سے تلاوت قرآن کی آواز آ رہی تھی اور مسلسل تلاوت قرآن ہو رہا تھا. یک بدیگر آیتیں پہ آیتیں پڑھی جا رہی تھیں. سب گویا تیار تھے مگر آخر فجر آئی، اور جب فجر آئی تو وہ اذان ہوئی جو اذان علی اکبر ہے، وہ آخری اذان جو جس کی حسرت رہ گئی تھی وہ اذان ہوئی. اور پھر آگے جب دن بڑھتا چلا، آخر جب جنگ کی ابتدا ہوئی تو پھر اصحاب جانے لگے، اور آگے بڑھے مسلم ابن اوسجہ اور حبیب ابن مظاہر، یہ تمام لوگ جاتے گئے چلتے گئے. روایتوں میں ملتا ہے کہ ایک وجہ اس کی یہ بھی تھی کہ پیاس کی شدت اتنی بڑھ گئی تھی کہ امام حسین نے چاہا کہ جو اصحاب تھے وہ پہلے چلے جائیں تاکہ ان کو کوثر سے وہ سیراب ہو جائیں، تاکہ ان کے لیے مسائل اتنے درپیش نہ ہو. تو امام نے سب کو اجازت دی. آخر وہ وقت آیا کہ بنو ہاشم کے نوجوان چلنے لگے. قاسم گئے، اور محمد گئے، علی اکبر گئے، عباس قمر بنی ہاشم گئے، اور آخر وہ ششماہا بھی گیا جو امام حسین اپنے ہاتھوں پہ انہوں نے بلند کیا، اور تیر آدھا کا تیر لگا. مولا امام حسین جب علی اصغر کو دفن کر چکے، آخر امام اکیلے ہیں. میر انیس علیہ الرحمہ اپنے
مرثیے میں ابتدا کرتے ہیں کہ آج شبیر پہ کیا عالم تنہائی ہے، حسین اکیلے رہ گئے۔ انیس اپنے ایک اور مصرے میں کہتے ہیں جو انسانی نفسیات ہے، انہوں نے کہا کہ امام حسین قاسم کو اور علی اکبر کو اور عباس کے لاشوں کو واپس لے آئے اور محمد کے لاشیں یکے بدیگر، مگر یہ احساس ہوا کہ علی اکبر بھی گزر گئے، عباس بھی گزر گئے، مگر کیا قیامت گزر گئی حسین کے دل پر؟ انیس کہتے ہیں کہ حسین کا زبان حال تھا کہ عباس مر گئے، علی اکبر جدا ہوا، ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا۔ اتنے بڑے لوگ، عباس بن قمر بن ہاشم شہید ہو گئے، علی اکبر شبیہ پیغمبر شبیہ رسول خدا ذبح ہو گئے، کسی نے حسین سے نہ پوچھا کہ فرزند بطول آپ کے دل پہ کیا گزری۔ آخر وہ مرحلہ آیا کہ حسین ابن علی ابن ابی طالب نے ارادہ کیا کہ وہ مقتل کی جانب پڑھیں گے۔ جب انہوں نے ارادہ کیا تو آخرکار یہ مرحلہ آیا کہ امام خیمہ گاہ میں آئے اور بیویوں سے ودا کرنے لگے اور انہوں نے کہا کلثوم، زینب، ام فروہ، لیلا، علیکم منی آخر السلام، میرا آخری سلام قبول کرو۔ بیویوں نے گریہ کیا، مولا کس کے حوالے چھوڑ کے جا رہے ہو؟ بہت گریہ ہوا، حتیٰ کہ آخر امام خیمے سے جب نکلے تو آخری بار انہوں نے چاہا کہ ذوالجلال پہ سوار ہو اور مقتل کی جانب آگے بڑھیں۔ گویا زینب نے شاید دیکھا ہو اور حسین نے دیکھا ذوالجلال سے پہلے اور اشارہ کیا اور آواز بلند کی، اے زہیر، اے حبیب، اے مسلم، میں نے تجھے سوار کرایا تھا، میں نے تمہیں سوار کرایا تھا، مجھے کون سوار کرنے والا ہے؟ گویا لاشوں سے آواز آئی کہ اے مولا، موت نے ہمیں مجبور رکھا ہے، مگر ہزار بار آپ کے لیے فدا ہو جائے ہم۔ حسین اکیلے ہو گئے، گویا زینب نے کہا بھیا میں ہی سوار کرا دیتی ہوں۔ امام حسین ذوالجلال پہ سوار ہوئے اور جب سوار ہوئے تو آخری بار آگے بڑھنا چاہتے ہیں، مگر کیا دیکھتے ہیں کہ ذوالجلال آگے نہیں بڑھ رہا۔ امام نے کہا ہے ذوالجلال، صبح سے تو بھی پیاسا ہے، میں بھی پیاسا ہوں، تو بھی بھوکا ہے، میں بھی بھوکا ہوں، صبح سے تو بھی لاشیں اٹھا رہا ہے، میں بھی لاشیں اٹھا رہا ہوں، یہ آخری زحمت ہے، اس کے بعد کوئی زحمت نہ ہوگی۔ گویا ذوالجلال نے اپنی ٹانپوں کی طرف اشارہ کیا، امام حسین نے دیکھا تو کیا دیکھا؟ ایک 4 سالہ معصوم سکینہ گھوڑوں کی ٹانپوں سے لپٹی ہے اور کہہ رہی ہے، اے ذوالجلال، جو صبح سے گیا وہ واپس نہ آیا، میرے بابا کو مقتل میں نہ لے جا۔ اجرکم علی اللہ۔ امام نے منظر دیکھا اور نیچے ذوالجلال سے نیچے آئے اور اپنی بیٹی کو آغوش میں لیا، گلے ملے اور جب گلے ملے کہا بیٹی کیا ماجرا ہے؟ کہا بابا جو بھی صبح گیا، صبح سے جو بھی گیا وہ واپس نہ آیا، بابا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ مولا امام حسین نے بیٹی کو دیکھا اور کہا شاید بیٹی، شاید اگر ممکن ہو تو شاید تمہارے لیے کچھ پانی لے آئے۔
بی بی سکینہ تڑپ گئی، کہا بابا نہیں، میرے چچا عباس بھی یہی کہہ کے گئے تھے، پانی لا رہے ہیں، چچا عباس نہیں آئے، بابا آپ یہی رہیے۔ ادعوكم على الله، ادعوكم على الله۔ انیس یا اس مسئلے میں ایک بیت بھی فرماتے ہیں کہ زبان حال کیا تھا بی بی سکینہ کا اور امام حسین کے ساتھ، تو بی بی کہتی ہے نیند آئے گی جب آپ کی بو پاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا۔ اجرکم علی اللہ۔ امام حسین نے کہا بیٹی ایک وعدہ کیا تھا میں نے، وہ وعدہ نبھانا ہے۔ بی بی نے اصرار کیا اور کہا بابا اگر جا رہے ہیں تو ایک آخری درخواست ہے۔ کہا بیٹی کیا؟ کہ آخری بار مجھے اپنے سینے پہ سلا دیجئے بابا، میں آپ کے سینے پہ سوتی ہوں۔ امام نے بی بی کو سینے پہ لیا، بی بی آخر آنکھ لگی، جب آنکھ لگی کچھ دیر بعد اٹھی بی بی سکینہ اور کہا بابا بابا میں نہیں روکتی، بابا جائیے مقتل میں۔ کہا بیٹی کیوں؟ کہا بابا میری آنکھ جب لگی تو میں نے ایک منظر دیکھا، میری دادی فاطمہ الزہرا تھی، بابا میں سمجھ گئی، میں نہیں روکوں گی، میں نہیں روکوں گی، بابا جائیے۔ اجرکم علی اللہ۔ خدا جانے امام حسین نے بی بی سکینہ کو جدا کیسے کیا، مگر کیا۔ امام زلجلہ پہ سوار ہوئے، آخری لمحات مقتل کی جانب بڑھے اور پھر اشتیاق کے سامنے رجز پڑی کہ میں حسین ابن علی ابن ابی طالب ہوں، اہتمام حجت کیا۔ امام نے جنگ شروع کی اور کہتے ہیں کہ بی بی زینب سے امام حسین نے کہا تھا کہ میں وار کرتے جاؤں گا اور واپس آتا جاؤں گا اور تکبیرات بلند کرتا جاؤں گا، جب تک تکبیرات کی آواز آ رہی ہے سمجھو میں موجود ہوں۔ امام حسین وار کرتے جاتے تھے اور ایسے وار کیا اور ایسے جنگ لڑی فرزند بطول نے، اور کہتے جاتے تھے کہ تو نے میرے اکبر کو مارا، تو نے میرے عباس کو مارا، تو نے میرے قاسم کو مارا، تو نے میرے اور محمد کو مارا۔ مولا اشقیاء کو ختم کرتے جا رہے تھے مگر آخر منشاء الہی تھی، اور پھر ایک مرحلہ یہ آیا کہ پھر وہ آیتیں آئیں اور پھر صدا بلند ہوئی وہی آیتوں کی جو پہلے آ چکی تھی کہ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ اے نفس مطمئنہ اپنے خدا کی طرف پلٹ آ۔ امام حسین نے اپنی تلوار نیام میں رکھی، جب اشقیاء نے یہ دیکھا کہ مولا نے تلوار نیام میں رکھی، جو جس کے پاس جو تھا اس نے استعمال کیا، جس کے پاس تلوار تھی اس نے تلوار مارا، جس کے پاس نیزہ تھا اس نے نیزہ مارا، جس کے پاس کچھ نہ تھا تو پتھر مار رہا تھا۔ فرزند زہرا ذوالجلال پہ زین سے زمین تکانے لگے، جب حسین گرے تو اشقیاء نے گھیرا اور امام پہ وار کیا، ایک لعین آیا اور آخر شبر بن جوشن اس نے کہا کہ میں سر قلم کروں گا۔ جب اس نے یہ کہا خدا جانے رسول اللہ کی کیا حالت ہوگی، خدا جانے علی مرتضیٰ کی حالت کیا ہوگی، خدا جانے فاطمہ الزہرا کی حالت کیا ہوگی، مگر ایک بہن تھی جو 70 قدم دور تھی، قلعہ زینبیہ پہ کھڑی تھی، 13 ضربے حلقوں میں
नायब पिसरसान मेरा बाजार सिवा हो रहा है और तू खड़ा देख रहा है। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या अमीर المؤمنين, صلى الله عليك يا فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين, صلى الله عليك يا حسن المجتبى, السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. بر محمد و اهل بیت محمد صلوات. و ذکر صلوات به این بیت میشین. بر محمد و اهل بیت محمد صلوات. هر که از جاش بلند شد گناهش بریزه. بر محمد و اهل بیت محمد صلوات. جا خالی از مشروع بین کم پیش بین. اللهم صل علی محمد و آل محمد. کسایی که بیرون نشستن به این داخل جا خالی شد بر دیگران. شما در انتظار نمیمانم و حال دعوت به عمل میآورم از حضرت الاسلام و المسلمین حاجی آقای دکتر لطیفی تا بیایند سخنان عالمانه اخویش را آغاز نمایند تا آمدنشان به جایگاه بر محمد و آل محمد صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد والثناء لله رب العالمين ورب الخلائق أجمعين وأهل الأنبياء والمرسلين. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. بأبي أنت وأمي يا مولاي يا أبا عبد الله. سلسله مردم آزاد حسین است. آن کس که در این ره سر و جان داد حسین است. مردی که چه کوه و بر تیشه بیداد دامن به کمر برزد و ایستاد حسین است. درسی به بشر داد به دستور الهی، درسش عملی بود نه کتبی نه شفاهی. آیین یزیدی که بری بود ز انصاف، ننمود به تهدید و به تطمیع گواهی. سلام و احترام محضر شما عزاداران عزیز و محترم. درخواستم این است که عزیزانی که دور سقاخانه و علم بیرون جمع هستند همه رو داخل هدایت کنید. هنوز این قسمت ها جا هست. فراشان اهل بیت آقای سید مجاهد آقا از همه درخواست کنید که دیگه انشاءالله نزدی رو که نوش جان کردن بیاین داخل. هم قسمت آبدارخانه های ماشاءالله خدا خیرتون بده. شب دیگه شب عاشورای ابی عبدالله است. هیچ قلب و دل مسلمان امشب آرام نداره. به فرموده محتشم کاشانی در بارگاه قدس که جای ملال نیست، سرهای قدسیان همه بر زانوی غم. ملائک که ملال غم ندارن، اونا نه دشمن دارن نه
فکر نام آبن ولی میگن در اعضای حسینی اونجا هم اعضا هست. ماشاءالله هدایت کنید، قسمت ها جای از خدا خیرتون بده. انشاءالله خدا از همه عزیزان برادران و خواهران قبول بفرماید. ممنونیم که صبر و تحمل دارید. خدا رو شکر در محرم پارسال ما، امسال ما، ماه رمضان ما، با اینکه مرکز ما نسبت به جمعیت ما کم است، وگرنه مرکز ماشاءالله بزرگه. خب الحمدلله مشتاقان تعدادشون زیاد است که هر روز تعداد شما خدا بیافزاید. ولی خب با صبر و تحمل و مدیریت الحمدلله بدون حاشیه کار ما انجام میشه. ممنونم که دستورات دوستانتان در بخش ترافیک و در سکیوریتی رو گوش میکنیم. خدا خیرتان بده و الحمدلله که هنگام پذیرایی همه از هم دیگه مهمان نوازی میکنیم. بارها گفتم اونجایی که من ملایش باشم اون مرکز باید پابلیک شود، یعنی من اونجا سخنرانی ملایی نمیکنم. اینجا هم روز اول عهد ما با تاها هم بود، گفتم اگه اینجا برای کدام قوم خیلی ساخته شده ما نمیم، چون خود ما کوچیک میشیم. زنها جا این هدیه به امام زمان است و در عمل هم همین کار ما الحمدلله ثابت کردیم. هر خانم و آقایی که دوست داره آشپزی کنه، آشپزخانه باز است. مدعی کنه، بلندگو در اختیارشه. سخنرانی کرده، جای ما در اختیارتون است. ما همیشه مهماناتونه از دور نزدیک میگیم بیایید که این تریبون منبر مال هیچ کس میراثی نیست. خطبه‌های نماز جمعه همیشه از دوستان روحانی و اهل دعوت میکنم. بگم مقصدی که بیایید که این نماز جمعه آبروی شیعه هست. دیگه اگر با من یا با احمد محمودم خودت خود حساب دارید، جدا این دستور دینی است که مقصد نماز جمعه تقویت شود. اگر ما رو به عدالت قبول ندارید شاید حق هم داشته باشید، بیایید شما پیش نماز ما پوستتون اقتدا میکنم دیگه. از این پیشنهاد داغ‌تر شما جای سراغ دارید. خب بعضی دوستان اومدن، بعضی شاید گپمون به گوششون نرسونه، ولی من به احترام هر عالمی که میایم وقت دارم دیدنش میرم. حالا علم زیاد باشه کم باشه تقوا رو خدا میدونه، ولی ما با اونا نمی که طالب علم است و سرباز و زمانه به احترام میریم، به شرطی که چون دوستانم بیاید. مثلا الان البته نماز جمعه پر الحمدلله، بازم تقویت شود که بالاخره دین ما بچه‌ها جوونا وقتی ببینن اینجا نیرو و انرژی میگیرن. ممنون از صبر و حوصله‌ای که دارین، از اینکه کمک میکنین به فراشان. از خواهران و مادران خیلی ممنون. اونجا هم نماز مغرب که میشه جا الحمدلله کم است، ولی خدا رو شکر مدیریت میکنن بزرگانی که وارد میشن. احترام کنین انشاءالله که همه هم صاحب خانه هستیم، خلاصه کلام هم مهمان هستیم. اگر پذیرایی بعدم بود از خود ماست، اگر خوبم بود از خود ما. صلوات بفرمایید. همه اول مجلس یادم نره خدایا هر خانم و آقایی که برای ما زنگ زده، نامه داده، کاغذ داده، برای شما گفته، هر حاجت داره، دنیایی داره، اخروی داره، مشکل پرمننت داره، ویزا داره، مسافر در راه داره، طلب اولاد داره، رزق روزی فراوان داره، هر کاری که داره خدایا. خب گفتم دیگه بعضی چیزا رو بگیم نگیم. ما الحمدلله از پارسال تا حالا زنگ بزنن که آقا ما حاجت گرفتیم، بعضیشون یه حاجتایی گرفتن که وقت مشکلش رو هم میگم خدایا حاضر عباس ما که به ذهن ما نمیرسی کار داشته، ولی الحمدلله درست میشه انشالله. که امشبم البته شامل خانمان نمیشه چون اونا که از جای خود بلند شوند دیگه پس جای نیست که پس میشینن. اونا همونطور خوب چینده شده مثل شیشه نوشابه باید تکان نخورن اونا. اما بخش آقایین هنوز قسمت‌های جای است انشالله. غیر از یک بزرگایی که در جا تکیه دادن، اونام تکیه‌هایتون حفظ کنین. اونایی که بیچاره وسط میدان نشستن انشالله هر آقایی که از جاش بلند تا سال بعد حاجتشو دیگه صلوات بفرسته. یا نعره حیدری پیش بدگن، حالا پیش بدگن ماشاءالله پیش بدگن. خدا خیر کنید الحمدلله. انشالله که در بهشت جای ما حضور باشه. میدونید آقایان که یک آیه قرآن داریم که میگه ای مؤمنین وقتی کس وارد مجلس شد جا خواست جاش بدید. آیه قرآنه. دیگه شما که امشب جا برای دیگه دوستان ببینید خیلی جمعیت بیرون مونده بود. خیلی خدا خیرتان بده. میگم
ضرب مثل وطندارای ما که میگه دل تنگ نباشه جا تنگ نیست. درسته؟ خب الحمدلله جا خوب شد الحمدلله. پس آقا برادران همه رو دعوت کنیم بیان داخل. خب انشالله که دو سه تا منبری که شب گذشته داشتیم دیگه خلاصه کلام دوربینا فیلم های قبلی رو ملاحظه کنیم. با اون فرمول هم انشالله عمل کنیم. فقط یک حرف تتمه داره. اصل منبر امشب ما راجع به ذخیره عالم بشریت حضرت مهدی علیه السلام است. یک نکته که خوب است تذکر بدم هم خدمت پسرای عزیز فرزندان خودم و هم خدمت دختران اونجا سخن میشنوید. هر چیز در زندگی فصل داره، فصل گلش، میوه فصل خاص داره، عزاداری فصل خاص داره. هر چیزی که از فصلش بگذره بی‌مزه میشه، ارزان میشه، نرخش پایین میشه. دنیا قانونش اینه. ازدواج هم فصل داره، یه سن سال خاصی داره. افغانستان خیلی اطلاع ندارم، در ایران که زیاد با جوانان در ارتباط بودیم یک فرهنگ بد اونجا شده بود که اول خانه و ماشین و زندگی رو درست کن بعد فکر ازدواج باش. بدبخت میره بالا پایین تا خانه و زندگی رو درست میکنن، سرش کچل میشه آقا، صورتش رو بوس برمیداره، هیچ کس نمیگیرش یا درستش کن. فصلش گذشت. دیگه پسر که سی رو رد میکنه کسی باش ازدواج میکنه که یا اویی که ازدواج میکنه مشکل دارن یا یه آدم 30 ساله خیلی آدم مهمی شده. عرض کنم میدیسن خانده، انجینیرینگ خانده، لویر شده ایگی. اما اگر هیچ کار نکرده و سی رو رد کنم ازدواج برش مشکل میشه. دخترم همینطوریه. اینو یک گل زندگی دارم. خودم جامعه استرالیا رو که میبینم نظرم این است که زیر 20 سال ازدواج درست نیست. باز آدم تا آدم داره، خانواده تا خانواده داره، اما فرمول کلی این است که زیر 20 سال ازدواج زوده. چون بالا پایین زیاد داره، مشکلات زیاد داره، هنوز قدرت تشخیص حتی انتخاب ظاهر چهره هم نداره. آدم جوان دلش به یه آدم از خود پایین هم میره، بعد میبینه اون چیزی نیست، زندگی بعد سست میشه. انشالله که خیرات و نظراتتون یادتون نره. دیدم ماشاءالله خواهران برادرانی که میآین همه هرچی نظر دارن میارن الحمدلله. خدا خیرتون بده. اینجا به حمایت و کمک شما برقرار و برجا خبر دارم. اینجا یه مصارف و خرجایی داره که در طول سالم بندگان خدا باید خرج کنن. انشالله که خانه خود شماست، هر مقدار $1 $2 $5 1000 2000 هر چی داشته خداوند انشالله که صد بدون 9000 با آخرت براتون نعمت فرماید. خب فعلا اجالتا نظر ما این است که برای خانواده‌های متوسط همین دور بر ما که زندگی میکنن زیر 20 یک کم ازدواج زوده. ضمن این که هنوز وقت امکان یونی بره، ممکنه که رشته‌های خوب درس بخوانن، ممکنه که فرصت‌های خوب شغلی پیشش بیاید، اما دخترها بهشون 20 رد نکنن. دیگه تا 20 اگر یونی هم زورش برسه رفته دیگه. اگر هم زورش نرسه بخواه خورد بره، اول بره نرسینگ بخوانه، باز بره فارمیسی بخوانه، باز آرام میدیسن بره، اون با شوهرداری هم میتونه. نهایتاً اگر براش تحصیل حرف اول رو میزنه همونجا شرط کنه دیگه. ما برای ازدواجات 25 تا شرط گل ردی خودم نوشتم، به دختر پسر میدم اینا تیک میزنن، پرسید این باشه این باشه، این کارهایی که بعدا ممکن اختلاف انگیز بشه ما جلوتر لیست کردیم به اینا میدیم، خود از اینا ساین میکنن همونجا. این به بهانه‌ای که من درس میخوانم ازدواج به تأخیر نندازید دختران پسران خوب، با امیدی که من پول آماده نیست ازدواج به تأخیر نیندازید که 100% ضرر میکنید. اولاد مزاحم کارا میشه. ما الان همین دور بر خود ما من دخترها پسرها رو میشناسم که 2 تا اولاد دارن، یونی هم درسی خوب موفق هستن. یک مقدارم روی کمک پدر مادرتون حساب کنید، نمازها رو اونا از جان دل قبول دارن، بزرگشان میکنن. ولی انشالله که ازدواج رو خیلی به تأخیر نندازید که ضرر میکنید. هم ضرر معنوی میکنید، بالاخره برای کسی که شهوت جنسیش آزارش میده و امکان ازدواج داره، ولی ازدواج واجب است باید ازدواج. کسی که به حرام میفته
قدرت ازدواج داره، برای این ازدواج واجبه، به گناه نیفته. برای کسی که قوه جنسی آزارش نمیده و به نامحرم پایش باز نمیشه، پول نداره، برای این تازه مستحبه. اما کسی که نه پول پله داره و نه هم علاقه و شغلش داره، خب برای دیگه نداره، ثبت کنه که دولتش انشالله بدمه. اینا خواهران برادران نکته اصلی منبع در تطبیق شبنم اینه که از بعض خانواده من شکایت شنیدم. خب بله آقا جان، ای که طلاق زیاد است، ای که مشاجرات خانوادگی زیاد است، این دلیل نمیشه که تو از اصل ازدواج منصرف میشی. این نتیجه غلطه دیگه. آدم کسی که منطق نخوانده باشه اینجوری فکر میکنه. آقا دختر خالیم طلاق شده، بچه مامایم جنگ دارم، ما رو دیر آغاز ازدواج. این نتیجه گیری غلطه. یک نفر ببخشید دیگه شب عاشوراست، نمیشه که لطیفه هم نمیگید مطلبه. یک نفر یک ملخه که نشناسید ملخ چیست نه؟ ملخه گرفت آقا، یک پای شکند ایلاش کرد، گو بپری، بیچاره کچ میپرید. دوباره گرفتش، کل پایه شکند، انداختش، گو بپر، پرید نمیزد. گو من نتیجه گرفتی که پایه ملخه که بکنی کر میشه. درست شد آقا جان؟ فکر کرد که صدای من نمیشن که بپره، خب پایه شکندی که نمیپره. این بی‌منطقی به این میگه که اگر تشنج است، جنگ و دعوا زیاد است، تو چرا ازدواج نکنی؟ چی ربط به این داره؟ لذا خیلی نگران نباشیم، خیلی نترسید، اما مراحلی که ما 2-3 شب گفتیم رو طی کنید، 90% موفق میشید. نشدی هم باز عذر موجه داریم، بگیم ما کارا رو درست رفته دیگه، نتیجه دست کسای دیگه است که به ما تو سعی کن مسئول نباشی، تو مسئول به هم زدن زندگی نباشی، تو خیالت را خدا حتما کمک. ما در این مشاجرات خانوادگی دیدیم بعضی جا زن بی‌منطق از زور میگه، خیال میکنه استرالیا آمده شهر آسمانی بس شد، یا بعض وقتا مرد باطل میگه، مرد نامردی کرده. خب جدا شدن، در 2 سال نمیشه که خداوند او رو مرد بشه سر دست اینو مرد بشه، کار سرش میکنه که دیگه خدا جایی حق نشسته. تو فکر نکن دست خدا بسته است، شما سعی کن کار رو درست برید، سعی بکن، نامردی نکن، در چارچوب قانون حقت برو، مطمئن باید ضرر نمیکنی. دو ضرر امروز طلاق گرفت، 2 تا حرف بعدم زد، ولی مطمئن باید ضرر نمیکنی. پس انشالله که به بهانه‌های مختلف دختران من ازدواج رو به تأخیر نندازید. ازدواج یک چیزیست که باید ازدواج رو، یک چیزی نیست که میگه من اولاد داشتم، چیزیست که باید بری. حالا که میری به وقتش برو، صلوات الله بفرمایید. خانواده‌های محترم خیلی سختگیری نکنید. تو مملکت استرالیا خدایی نکرده اگر میان زن و شوهر به هم بخورن، مال اموال رو نصف میکنن. این کار خوبه یا بده به نظر شما؟ هم خوبه هم بده. برای کی بده است؟ برای افغانی‌ها یا کسایی که خود مرد خانه میخره، موتر میخره، عروسی رو میگیره، گلم میدن، خب برای این سخته که مال نصف شده، نه؟ ولی برای خود از اینا خیلی خوبه. خب اونا اول از صفر شروع میکنن، شریکی خریدن دیگه، خب باید شریکی نصف بشه. حالا که رقم است، خب شما همین راه رو بیاد دیگه. پس نگو که من خانه رو بخرم، ماشین رو بگیرم، پولی گله رو آماده کنم. خب این طلاق شد، کل چیز ببر فاطام شوهری کن دیگه، برو برم در این مملکت که زندگی میکنید، ما هم هیچی ندارم، تو هم هیچی، زندگی رو شروع بکنم. خادم آقل هم شروعش رو درست بکن که بعدا پشیمان نشید. یعنی خانواده هم روی ثروت و پول و داره اینا استادگی نکنید که خدا نکرده جوان مطلع در گناه بیفته، اینا در زندگی ضرر بکنن، او وقت جوابگوش ما میشیم. صلوات الله بفرمایید. غروب روز جمعه متعلق به صاحب الامر امام زمان ما میشه. در روایات قرآن کریم یه آیه است که خود امامان ما میگه این منظور حسین و مهدی است علیهم السلام. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل انه كان منصورا. یک رابطه خیلی
تنگاتنگ بین امام حسین و امام مهدی. حامی قربان حرف خیلی قشنگی داره، میگه چرا اسلام، اون شیعه میگم من نوشتم اشتباه میگه، باید اسلام بگم چون امام مهدی هم مال اسلامه، شیعه هم حسین هم مال اسلامه. بهتر از اینطوری بگیم که اگر یهودیت، مسیحیت، بودیسم، هندو اینا منقرض شدن، کتابایشون گم شد، نسل پیغمبرشون از بین رفت، یکی از عواملش این بوده که اونا شروعشان با حسین نبود، ختمشون با امام مهدی نیست. به حامی قربان میگه فیلسوف شهیدش کتابای زیاد رو تحقیق کرده، مثلا آثار شیخ اشراق، شیخ سهروردی رو. این حامی قربان میگه که در اسلام چون حسین است، این از 1400 سال پیش یک موتور طبیعی پتانسیل حرکت میده مردم. هر سال یک بار همه یاد اسلام، خدا، پیغمبر میفته. این مثل به قول اقبال که تار ما از زخمش لرزانند، این لرزان و حسین نداشته. بعد میگه امام حسین که از 1400 سال پیش این جمعیت با یک موتور حرکت میده، جهش میده، جنبش میده، یک موینگ، یک جنبش را مندازه. از اون طرف مهدی اینا رو ادامه میده. بیالا یه ماشین است که هم چرخهای پوسترش حرکت، هم چرخهای پیشش حرکت میکنه. این آیه قرآن هم رابطه تنگاتنگ بین حسین و مهدی برقرار میکنه که این دوتاست که ما زنده ماندیم، قرآن داریم، منبر داریم. الحمدلله دیدید که جوانان و شعر امامت اول کلاسمان اینا همش اینجا به دنیا آمدن. روز اول که تا آمده بودن فاصل گپ زدن هم بلد نبودن. الحمدلله دارم قرائت قرآن. چرا این به برکت خود حسینه دیگه. اینجا حسینی تاها ساختن، شما دور هم جمع شدین، ما دو تاها اسکول داریم، اولادتون آمده، اینا زنده شده. ببینید یکی میگه خون ما مسلم اسلام زنده کرده دیگه، فلسفه نمیخوایم. این بچه‌ای که قد یاد گرفتن با خاطر این حسینه و عزاداری علی‌عبدالله است. تمام. در زیارت عاشورا 3 جای بین امام حسین امام مهدی رفت آمد برقرار میشه. همین زیارت عاشورایی که یکی میگه السلام علی الحسین و علی اولاد حسین کیه؟ امام مهدی علیه السلام. شما در گرم سلام بر حسین، سلام بر مهدی. و ان یرزقنی طلب طارکم مع امام منصور من اهل البیت. این خدایا در زیارت عاشورا ما از تو روزی طلب میکنیم که به ما توان انتقام امام مقتول حسین رو بدی در کنار امام منصور. روایات زیادی میگن که ظهور حضرت مهدی روز عاشورا خواهد بود. روزهای دیگه هم آمده که بحث بداست و بحث علمیست جایش نیست اینجا، ممکنه در یک از روزها بشه، ولی در روز عاشورا زیاد آمده، احتمالش زیاده. باز روایات قطعی داریم که یکی از کسانی که در دولت امام مهدی رجعت میکنه برمیگرده حسین بن علی است. پس بین حسین علیه السلام و امام مهدی رفت آمدهای داغ برقرار. خب این اصطلاح رو قرآن به قرآن چه میگه؟ میگه هر انسانی که مظلوم کشته بشه، قانون اسلام هم کسی که مظلوم کشته بشه ولیش، اولیای دمش او سلطنت داره، اقتدار داره که او آدم بگیره قصاص کنه یا ببخشه یا دیه بگیره. قانون اسلام میگه پسر که کشته میشه خدای نکرده ولیش پدرشه، پدر که کشته میشه ولیش پسرشه. همینطوری مثل قانون ارث ولی داره. خدا میگه ما برای اولیای دم، برای سایبان خون مقتول ما سلطنت و اقتدار قرار دادیم که قصاص کنه، ببخشه و دیه بگیره. خب این تانجه قانون عمومی. اما در پایینش یک چیزی میگه که نه، این امام این مقتول حسین بن علی و من قتل مظلوما فقد جعلنا لولی سلطانا فلا یسرف فی القتل. میگه این ولی دم در کشتار افراط نمیکنه، زیاده‌روی نمیکنه، زیاده‌روی نکنه، یا نه یا نفی، هر کدام که باز
خب من و شما اگر باشیم مصداق هستیم کسی پدر ما رو بکشن، خودش رو تا پدرش نکشیم اگه زور ما برسه آرام نمیکنیم. کسی خدا میگه پسر جوان ما رو بکشه، زور ما برسه کل خانواده شو میگه اگه کار کردن دیگه. تا حالا بینید کشتارهای بخش تو میگه این آقا این ولی خون میگه اصراف نمی کنن. بعد میگه که انه کان منصورا، میگه این ولی دم این منتقم خون از جانب خداوند نصرت دار حمایت شده است. او کدام ولی دم صاحب خون است که از جانب خدا حمایت شد؟ جز حسینه، جز حضرت مهدی هستن کسی؟ از همین آیه لقب حسین رو گرفتن امام مقتول، لقب امام مهدی ما رو گرفتن امام منصور. حضرت مهدی وقتی میآید در کارنامه‌اش شکست دیگه نیست، دیگه مظلومیت تمام انبیا تمام میشه. اگر ابراهیم خلیل بود، اگر نوح نبی الله بود، اگر عیسی روح الله بود، اگر شیس بود، حابیل بود، ادریس بود، جرجیس بود، تمام انبیا 11 امام ما به نوع در این دنیا با محرومیت و مظلومیت زندگی کردن. این قانون در امام مهدی به هیچ عنوان دیگه قابل تکرار است. انه کان منصورا، او دیگه زمان شکست تمام شد، زمان مظلومیت دیگه تمام دیگه. و نه تنها او مظلوم نیست که انتقام مظلوم رو هم میگیره. انه کان منصورا. او من امام زمان ما برادران، ما این 10-11 شب را آمدیم زیر خیمه حسین نشستیم، زیر خیمه امام مقتول نشستیم. حالا امشب باید که غروب روز جمعه متعلق به امام زمان ما هست، از خیمه امام مقتول وارد خیمه امام منصور شد. بارها براتون گفتم خانم آقایون، کل امان ما هست، اما امام حاضر هر زمان برگردن مردمش یک حق مخصوص داره. امام صادق امام ما هست، حقش بر ما چی است؟ که سخنانش رو گوش بدیم و به توصیه‌اش عمل بکنیم. اما امام زمان خوب آقا مشکل، اما امام زمان علیه السلام او امام است که هم ما تابع امر او باشیم، چشم به فرمان او باشیم، گوش به ندای او باشیم، در یک کلام منتظر باشیم. امامان ما درست است که روحشان در برزخ زنده است، به ما ممکنه کمک کنن، دستگیری کنن، اما او امامه که پا در رکاب است الان و او در متن زندگی ما رفت و آمد داره. او امام مهدی ما است. ما با او رابطه دیگه داریم، امام عصر ما است. مردم در کربلا نسبت به امام علی وصیت نداشتن، امام علی شهید شده بود، اونا باید به ندای امام حسین گوش میدادن که او امام زمانشون بود. متاسفانه اونا نسبت به امام زمانشون باختن. وقت بیدار شدن که دیر شده بود، قیام توابین. ما سعی کنیم نسبت به امام زمان ما نوازیم، ما ناکام نمونیم، ما زنده باشیم، ما بیدار باشیم. اینقدر خوشم میاد از یک مرد زن مسلمانی که بپرسه که آقا من در ملبورن مهمترین کار من الان چیست؟ خب الان زیارت رفتن هست، فراشی کردن هست، نزدی برای مردم دادن هست، چی هست، چی هست، اینا همش مستحبات کار خیره. اما بگرد بگو نوک عمله کدام، اون خط اول کجاست؟ اگر میخوای یار حضرت مهدی باشی برو خط اول رو بگیر. خط اول کجاست؟ مثلا حسینی کلان شما اینجا نشستید، شما کلان گوشم میدید، خودش دارد یک وظیفه انجام میدید. اونی که فراشی میکنه یک وظیفه انجام میدید، او که دم در از کنه یک وظیفه است، ما که سخی یک وظیفه است. اما اصل وظیفه اینجا چیه؟ او خط مقدم مجلس ما کدامه؟ خط مقدمش این است که ببین کجا خالی است، کجا عزادار. خوب اون است که وقتی دید دیگه کسی چای نمیخوره بیشین عزاداری رو بوشت. ما یک از مشکلاتی که باید امانای مراکز داریم همیست این مرکزداران حداقل عزا که تمام میشه یک شب اینا بیدی به واجبه یک منبر بر ما و خانواده ما برو کارا چه خبره.
در کارهای دارن قدر داغ میشن که خود اینا یادشون خوبه. اما وقتی می مجلس خلوتشون بیا میشه نگاه گوش بدید، ببینید نوک حمله کنید. یک مثال زدم، مثلا من میگم حالا از جانب خدا نیومدم ولی اون علمی که دارم به حرفم امضا میدم. فعلا در ملبورن من و شما اگر کسی میخواد کار خیر انجام بده، هیچ کار به نظر من از مشتریتم بپرس این نظر تایید میکنه. هیچ کار در حال حاضر بیشتر از گرفتن دست این اولاده که در اسکول پیش شما میاد، هیچ کار به نظر من در استرالیا از این واجب تر نیست بعد از نماز روزه و خمس زکات. من اینو میگم، من نامه می‌نویسم اگر کسی حج مستحبی بره من می‌نویسم اینجا ثوابش زیاده. پولتم رژیم کن نشد قیامت یکی من میگم. هر کسی کربلا میره نمیدونم کجا میره بیایید من نامه میدم تو قبل کفنت بگذارش. اینا خط مقدمه اولاد دیر میشه اینجا تا تو بجنبی بگیر آقا کار بیا برای بچه آب درست کن، آقا بیا کفشاشو مرتب کن، بیا دم توالت استاد شو. خانم‌ها اینجا میشتن روز رفتم خانم‌ها رو گفتم 3 تا خانم کی هستن که پلیسترات راحت رد شوند، هر کس میخواست پلیسترات راه رد شوند دستش بالا. همه گفتن ما 3 نفر خانم یا 4 نفر داوطلب شدن. گفتم خیلی خوب. گفتم من غیب نمیدانم، امام زمانم نیستم، ولی مرامشون میفهمم که همینه دیگه. بالاخره 5 سال 10 سال کردم بخوانه درس، 5 سال بگو 30 سال که جای خود تو که نفهمی امام زمان چی میخوای درست به درد نمیخوره. وقت مردم میگیری دیگه بعد که درس تو نفهمی که امام زمان امروز مردم چی میخواه وای بی کلا و امام و شاله. گفت تو 3 نفر دست شما کرد. گفتم خوبه خاطر جمع حاضر با معامله این گفتن گفتم خیلی خوب. نوبت کنه 20 دقیقه ما 3 تا توالت اینجا بیشتر نداره. 135 نفر دخترای کوچیک بودن. گفتم 20 دقیقه دخترها که توالت میره کاغذ دستشون بده اینجا که تر شد پاکش کن، از اول تا آخر کلاس شما امضا میگه. اینطوری اگر شدی تو علمدار نهر القمه میشی. وگرنه حضرت عباس گفت برادرم آب بیار، گفت آب آوردن که کار خانماست، آب چه؟ داداش وزیر بازوا بر کدام روزه؟ اجازه بده برم سر بزنم. گفت نه او که امام میگه ما که هر چیزی میخواهی بکنیم. منظوری کار یکیشان براتون گفتم بس طولانیه. در خود ملبورن ما خیلی کارهای مستحب منکر داریم. بگرد ببین کداماش زیاد نیاز است، کداماش خیلی ثواب داره، کداماش تو رو میگیره. امام زمان ما الان اینه که با ما اینجوری مراوده میکنه، میگم بجام بودو بیا. آدم منتظر پیغمبر اکرم فرمود افضل الاعمال انتظار الفرج. از زبانه امامای دیگه ما آمده. خب ما اول که طلبه شدیم این حدیثی که خانه صلوات رد بفرماییم گفتم خدایا این چی گفته از این چی حدیثه افضل الاعمال انتظار. این من همینطوری که برای شما منبر میرم درسم که میخوادم همینطوری بودم. استادم با من خیلی در عذاب بودن چون تا من لب قذر نمیکردم بلکلش نبودم. هیچ وقت هم نمیگفتیم استاد سید علم زیاد گپ و گوش کن. نه او با او کار نداشت، احترام سرجای خودش. حرف درست نمیگفت میگفت من فعلا قبولش ندارم، از حوزه من رو بیرون میکنید بیرون کنید. این مبنای زیگب چیه؟ پیش خود گفتم یعنی چی؟ افضل الاعمال انتظار الفرج، یعنی با فضیلت ترین عمل چی است آقا؟ منتظر امام زمان نشستنه. گفتم آخر او بدبخت حج میره، او میره جهاد میکنه، دست و پای از دست میده، این نه 1 ساعت بچه ها رو دست میده. این آره آقایی که من منتظر ظهور امام زمان انشاءالله به یه عمل از یه از عمل از یاده چطور روزه. خب رفتم تحقیق کردم دیدم که در منابع چقدر مطالب خوبه که همین انتظار یعنی چی؟ انتظار 2 تا معنا داره. حالا رحمت کن استاد متحری. یکی انتظار ویرانگر است. میدونید پیغمبر در روایت ما چی آمده؟
که میگه امام زمان وقت ظهور میکند که دنیا پر از فساد و ظلم و جور میشه. یملأ الله بالارض عدلا کما ملئت ظلما و جورا. خب یک فکر بود اصلا در میان شیعه، میگفتن آمدن امام زمان وقت است که دنیا پر از فساد و ظلم و جور بشه، پس هر کس منتظر امام زمان است از صبح بره فساد و فحشا پر کنیم دنیا رو که زود بیاید. فکر میگه انتظار این انتظار رو بیرانگر. لذا میگفت شما لازم نیست منبر بری مردم اصلاح کنید، دعوت کنید، بانک برن، بانک عرقخوری، میخوری و قمار و فساد همه چیز با اوج برسه، چون خود روایت متواتر میگه وقتی میاید که دنیا پر از ظلم و جور و بیداد شود. و میگفتن انتظار یعنی چشم برا نشستن، بیشین که کی امام زمان میاد، مثل یه مادر بزرگی که منتظر است که نواسش کی از مکتب بیاید. کاری کردن چی کار میکنن؟ هیچی، باید بیشینه که تا ماشین از رد لایت ها بگذره، رندواکا رو رد کنم. این کار کردن نمیتونی که نواسش زود بیاید. میگن انتظار منفی، انتظار بیرانگر، که تو رد دست روی دست بشینیم مثل مادر بزرگی که منتظر است که نواسش که از مکتب میاد، ما فقط بشینیم یک الله مقداری بخونیم که امام بیاید. این انتظار نیست. انتظار یعنی اعتراض، انتظار یعنی حرکت، انتظار یعنی الانی که هستی بگو خدای از اینجا باید بیرون برم. این میشه انتظار. وقت واقعا انتظار افضل اعمال میشه نمیشه. انتظار یعنی کسی که هر لحظه برای حضرت مهدیش زمین سازی میکنه. مثال خوب آسان برای شما بزنم. شما ساعت 7 صبح منزل شما میایم، خب بگالا شاید دو روز آشپزی نوبت تاها باشه، چون مثالا رو باید درست بزنیم که شما نخندید وقتی ممکن آشپزی هم روز نوبت تو باشه، ایوام نداره، تقسیم کار دیگه. خانه شیفت کنه، آشپز خانه روز توستیانه، خانه هست یا هر دو آشپز است. 7 صبح میاد میگم خب پسر محمود، پسر دایی، صبح بخیر، حالا بار شما چطوره، امروز چی کار داریم؟ میگه امروز ما 15 تا میهمان امشب در خانه دعوت کردیم. خب میهمان ها کی هست؟ میهمان ها فرض کن باجی نوید هست، باجی نوید باید نان نشانش بدیم بگم تو کی هستی. شما داماد بزرگ کن امشب 15-16 نفر آرماخش باجه در میهمان داریم. خب ساعت 10 میشه، نشستی تلویزیون میبینی، بعد میبینی صبحه چی نشستی ساعت 11-12 4 بعد از اون میگیم 6 میگم نابود تو دروغ میگی، تو با من شوخی کردی. از کجا فهمیدیم که شوخی کرده دروغ گفته؟ بله؟ نه خانه رو جارو میکنه، نه شیشه ها رو پاک میکنه، نه میز درست کرده، نه فکر نان است، هیچ نه آردر داد که بگه رستوران خیبر چیزی بیاریم. ما میگم آقا تو دروغ، یه انتظار نیست. کسی که منتظر یک مهمان است از اول صبح بلکه شب قبلش برنامه ریزی میکنه. مرگوش مشتار از فریزر در میاره، زعفرانا رو تو آب میندازه، لعاب خورش آماده میکنم، میزا رو گردگیری میکنم، دم آمدن دیگه کوچه رو جارو میکنم، گلای جاده کم رو میزنه، سال یک بار یک عرفای دم در رو میزنه. اونا رو این میشه انتظار، این میشه منتظر. حرکت داره، جنبش داره، هر لحظه میگه کی میاید. لباس رو میپوشه که میهمانش دوست داره، همون منظری رو آویزان میکنه که میهمانش دوست داره، حتی بوی رو میزنه که میهمانش دوست داره. این شده انتظار. خب حالا اگر من منتظر امام زمانم، نمازم با منتظر میخوره، لباسایی که میپوشم لباسای منتظر همینه، زن اولادی که دارم لباس فرض کنید آقا جنی بعید نیست فردا شب آقا منزل تو بیاد، مگه نشد اتفاق نفتاده؟ خیلی اتفاق افتاد. خب اما دمدر خدا وکیلی منتظرش هستی، نانت چی حلال حرامه، میخوای یه چای برای امام زمان بدی داری؟ همون داخل خانه که بشن عکسات چیه، تصویرات چیه، یک لحظه امام زمان خدا وکیلی میشه، این شدن. یک لحظه امام زمان بگه پوشید رو بده دیگه بکنم. اما خطایی که از صبح بالا رفتی رو چک بیتون امام زمان
مگه نه که منتظره، گوشیت هم منتظر باشه، کفشت هم منتظر باشه، خانت هم منتظر باشه، زنت هم منتظر باشه، اولادت هم منتظر باشه. صبح و زود امام زمان بر اولاد کرد بیدار کنید بلنش نماز بخون. حالا ما آقای انتظار اینه که همه الان بگو میآید آماده. او وقتی انتظار است که افضل الاعمال است. خداوند دست ما رو از امام زمان ما کوتاه نکنه. ذخیره عالم بشریت او به قول مولوی وقتی که شیر واقف گشته از اندیشه اش، شیخ شیر است و دلها بیشه اش. او مثل شیر در بیشه حرکت میکنه. امام یعنی حرکت، امام یعنی مقتدا، امام یعنی ایستاده، امام یعنی در حرکت. غیبت هم که مخفی شدن نیست، پنهان شدن نیست. پارسال هم غیبت براتون توضیحات مسلمان بود. غیبت یعنی غایب شد تا کارش رو زودتر انجام بده، غایب شد تا کارش رو بهتر انجام بده. امام زمانی که ذخیره عالم بشریت امشب یه تصمیم بگیریم، اگر نتیجه نگرفته مشکل نداره، پیامک بده که ما هم بفهمیم بگو آقا ما این کار رو میشب کردیم نتیجه نگرفتیم. شما از همین فردا یک مقدار در خانه و زندگی و کاسبی و کار یک مقدار جای پای امام زمان رو باز کن. من رقمی که دوست داری صدقه میدی روزا براش، هر روز دعای فرجش رو میخوانی، یک رقم کن که از فردا یک مقدار رابطه تو با میبینی تغییر در زندگی یا نمیبینی. مشکل شما ما رو کدر بگو آقا ما 6 ماه این کار کردیم هیچ تغییر ندیدیم. ما دیدیم، ما دیدیم. جاش نیست که برای شما تعریف کنم خصوصیات زندگی خود را. ما خیلی دیدیم و امثال من خیلی آدمای دیگه هم دیدم که یک مقدار پای امام زمان رو در قلب و جان ما، در خانواده های ما، در میان عروس ما، داماد ما، اولاد ما بازش کنیم، بیاریمش در زندگی ما. اگر یه شب در خانه من از رنگم نپره. حبیب عبدالله نامه نوشت به اهل کوفه، برای حبیب که نامش رسید غذاش لقمه در دهانش گیر کرد. چرا؟ حسین در بیابان مونده تو نان میخوری؟ امام زمان برای سنگر و سنگر میره تو هفته بار یادش نکنی با رنگ ما میبرد. یک مقدار امام زمانی کنی که او در کل هستی به اسم خداوند تصرف میکنه. کار عالم دست او است. اگر نباشه که امام نیست. امام که در گوشه میشه که امامت نمیتونه بکنه. مگر نمیگه او که دنیا رو پر از چرا پر از عدل میکنه، عادل درست میکنه، مکتب درست میکنه، یاور میگیره، یا مشغول یار گرفتن حضرت مهدی تا اسباب قیام فراهم بشه. خدا من شما به همه ما توفیق کن. دکتر آخر بگم از همه التماس دعا، اون روایتی که میگه دنیا پر از ظلم و جور شد درسته. یبلع الله به الارض عدلا کما ملئ ظلما و جورا. جوابش این است که روایت میگه دنیا پر از ظلم میشه، میگه دنیا پر از فاسد میشه. یک ظلم داره یک ظالم، فرق از بین این دوتا. ممکن است دنیا پر ظلم بشه اما آدم ها خوب باشن، نگفت دنیا پر از ظالم میشه. چی فرق است آقا بین این دوتا؟ مثلا میگه الان بعض از همین حکومت‌های به ظاهر اسلامی که دل آدم از اسلام بد میکنن، نام نمیبره خدا اینه که منبر مسترسی نشه، بعض حکومت‌های به اصطلاح اسلامی که دل آدم از اسلام بد میکنن، اینا ظلم دیگه. کافر با بی خدایی ظلم میکنن، بعضا با نام قرآن ظلم میکنن. خب اینا ظلم دیگه، ولی مردمش خوبه بده؟ مردمش چی کنن؟ مثلا فرض که ترکیه علیه مثال بزنم که بریش و سبیل کسی برنده. ترکیه حکومت لاییکه. اصلا میگم آقای اردوغان مقدار به ظاهر بهترش کرده. حکومت قبلش رو بخوانید، اونا میگم ما باید همه رو بی حجاب بسازیم، باید مسجد رو به موزیم تبدیل کنیم. مثلا لاییک و سکولار بود. خب این یعنی ظلم. پس ترکیه فساد حاکم بود، ظلم حاکم بود، اما مردمش چی؟ مردمش که مسلم بود، مردم نماز میخوان، قرآن میخوان. یعنی حکومت ها ظالمش گرفتی. پس اون استدلال غلط است که میگه من برم فساد. نه،
اتفاقا حکومت‌ها که ظلم بشه مردم باید بیشتر خود درست کنن تا حکومت فاصله بندازه. وقتی فساد به اوج میرسه حکومت سرنگون میشه. یکی از دلایل، من سیاستمدار نیستم، یکی از دلایل سقوط حکومت عبدالله و کرزی و غنی همین بود که فساد بیداد میکرد. خدا و شاهد است که خانم صحنه رو برای من تعریف کرد مستند. به خدا شب تا صبح من خواب نبود. بخاطر فساد ظلم اینا میکردن ولی مردم میشه. اما فساد هم حکومت با یک لگد همه رفتن. او امام زمان با همین وسیله وقت ظلم میگیره مردم به سطوح میآیند تا ندای انالمهدی رو از مکه میشنوند. تمام پیشرفت امام زمان بدون جنگه. 70% پیشروی امام زمان در کل جان بدون خونریزیه. همین که اعلام برنامه میکنن، کادر رو معرفی میکنن، مرامش میبینن، دسته دسته به او ایمان میارن. پس دنیا ممکن است پر از ظلم باشه، حکومت ها دستا فساد باشه، اما مردم اصلاح. در درون حکومت ظالم ما باید اصلاح بشه. ما که خوب شدیم حکومت فاسد سرنگونش صلوات ندادن. میخواستم روزه دیگه بخوانم ولی حالا که از امام زمان گفتیم تغییر بدم. السلام علیک یا ابا عبدالله، السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین. امشب دیگه شب گریه است. سعی کن هرچی زور دار هرچی توان دار. اما اول مجلسم از امام زمان ما یه دعوت بکنیم. امام زمان نمیدانیم الان رسوا هستی، صحرا هستی، مدینه هستی، هر جا هستی عزیز فاطمی زهرا سر سلامت باشه. تو که به اذن خداوند همه جا تصرف داری. یه گوشه چشم این مجلس غریب ما دور از مکه و مدینه و کربلا یک نگاهی بکن آقا جان. نگاهی تو مصر را کیمیا میکنه، دلهای افسرده ما را بیدار میکنه، بلکه به برکت وجود تو همه اهل مجلس حاجت میگیرن. السلام علیک یا بقیت الله، السلام علیک یا حجت الله، السلام علیک یا صاحب العصر و الزمان. آقا جان ما بزم عزا بهر جد تو داریم. امام زمان در بزم عزای ما تو بیا فرزند فاطمه. یه اهل دل میگفت در 2 کتابم اینو خواندم، در 2 کتابم خواندم. میگه که امام زمان علیه السلام میدونید که مشغول بررسی امورات است. امام باید در میدان باشه. میگه امورات را امام بررسی میکرد. خب اونایی که ارتباط دارن خوش به حالشان مرحوم مقدس اردبیل در وقت خاص قسمت آقا میرن. بعضا اجازه تشرف دارن، بعضا اگر حضرت خاص میرن. خیلی موقع که ما دیدن بعداً شناختن، اما بعضا با علم و آگاهی میتونن برن. خب خوشا به سعادت شد. یه حضرت مهدی به شدت مشغول بود، رفت و زفت و امور میکرد. حالا نامه بود، کاغذ بود، چی بود. گفت از دور تماشاگر بودم. گفت میدیدم بعض از مکاتبات رو حضرت مهدی میبوسه بالا میگذاره، میبوسه بالا میگذاره. بعد مشغول میشه ساعت ها. یه لحظه سخن گفتن که برای آمارش و صدا زدم یبن رسول الله، خود به عالم امکان مهدی صاحب زمان. این نا چی هست؟ گفت اینا بخش کار هر روز ماست که مؤمنین مسلمین مؤمنات مظلومین جایی گیر افتادن، درگیرن، نامه ای نوشتن، خط نوشتن. میدونید که در فرهنگ ما هست در وقت حاجتت خیلی شدید شد، مادران شما خوب گوش بدید، رقعه بنویس، رقعه نویسی. خیلی که دلت گرفت یک نامه بنویس، میخوای برای خدا بنویس، برای امام زمان بنویس، برای پیغمبر، اونا حیّن حاضرن. نامه رو بنویسی مثل یک خط نامه بنویس. بعد نامه رو در آب روان بنداز. الحمدلله استرالیا ملبورن چیزی که زیاد آب روانه، در آب ما آب روان نداشتیم، مجبور تو چاه انداختیم. این نامه رو تو آب روان بنداز. امام زمان جواب داد این نامه های سلوک هاییست که مردم از ما درخواست کردن. این نامه هاست
اون نامه‌هایی که بالا میگذارید چیه؟ لا اله الا الله. فرمود که اون نامه‌ها حسابش مخصوص است. چون میدونید شما به هر امام کلان از هر امامی که درخواست کنید اجراش دست امام زمانه. چون در میان ماستیده سکان و اشترک فرمان زندگی دست حضرت مهدیه. از هر امام هم که چیزی بخوایی باز از کانال امام زمان اجرا میشه. او امام در میان. لبازی خود امام عصر اگه بدانیم خیلی از امام عصر یعنی چی؟ هر فیضی که از دنیا از آسمان به ما برسه از مجرای ولی خدا میشه. مجرا همینه دیگه. تنها ریسمان عینه اصطلاح چیه که عینه سبب المتصل بین الارض و السما. تمام ریسمان متصل وجود بقیت الله است. این نامه های مؤمن و مؤمنات است که یکی اونایی که معنی نداشته باشن بشن اجراش میکنن. همون نامه هایی رو که بالا میگذارم اون نامه هایی است که برای عمویم ابوالفضل نوشته. السلام علی الیدین المقطوعتین من عمی العباس. امام زمان میگو نامه‌ای که از طرف عمویم با نام عمویم ابوالفضل میآید اون نامه‌ها در رسیدگی مخصوص. امام زمان به حق ما بر حوایج عمویت دیگه ما خیلی بر ما زندگی سخت تلخ شده. امام زمان خودت یه روشنایی و گشایش بر اهل مقدس ما کن. مهدی فاطمه. شب عاشوراست آدم از کجا بخوانه لحظه ودا رو بخوانی خیلی سوزناکه ودای حضرت زینب باورم. مقتل قتلگاه رو بخوانی لحظه کوچ و اسرا رو بخوانی تمام از اینا داغ داره. 3 روز پیش تاریخ رو میخواندم که وقت علی عبدالله این جدید بود اولین بار رو میخواندم کتاب مستند بود. دیگه روز 2 محرم که علی عبدالله در کربلا وارد شد در منزل‌های دیگه چون چندین منزل داشته علی عبدالله کاروان رو خیمه‌ها رو در جای بلندی می‌زدن که ببینن که چه خبر از کسی نزدیک بشه. ولی دیگه در کربلا که رسیدن در جای گود در جای چکر خیمه‌ها رو برداشتن. پیشرویشون یک تپه که هیل بود یک بلندی بود عربی بهش میگن تل. همین هیلی که در انگلیسی ما میگن. یک تپه پیشرویشون بود پشت تپه میدان جنگ رو قرار داد. اون جای چکر و گود امام حسین انتخاب کرد که بچه ها نبینن که سرهای شهدا وقتی بریده میشه بدن علی اکبر قطعه قطعه میشه رباب نبیند اون زمانی که به حنجر علی اصغرش تیر وقت اصحاب و یاران یکی رفتن دیگه نوبت خودشون اونا حسین رو میخواستن. تا یک نفر از اصحاب ابی عبدالله زنده بود نگذاشتن تیر بر حسین بخوره. جوانان که اینجا نشستی شما هم اینطوری هستی؟ حاضر هستی که غم برای امام زمانت نرسه تمام هستی تو فدای امام زمانت کنی. او وقت است که اگر کربلا هم بودی با امام حسین بودی وگرنه لاف زیاد نسید. چطور میشه امام زمان ما غمگین باشه ما بلاگردان تو باشیم امام زمان ذخیره عالم بشر تو خدایی نکرده ما هم مثل اهل کوفه میشیم. ابی عبدالله در اون بلندی تل وقت نوبت خودش رسید دیگه همه رفتن حتی علی اصغر هم رفت تنها ماند. دشمن هم فقط امام بود. امام دید لحظه‌های آخر این پرچم و بیرق دیگه علمدار که رفته دیگه هم خودش علمدار است هم فرمانده است دیگه حالا هم سپاهی میسره میمنه همش دیگه خود ابی عبدالله است. قربان سرداری که دیگه هیچ رهبر نداره. رهبری که دیگه سردار و سرباز نداره سردار بی سرباز. ابی عبدالله آمد و خیمه و علم رو در بالای تل زد زنان از این گودی میدیدن تل. امام حسین قبل از اینکه شهید بشه چند بار میدان رفت و برگشت. یک بار رفت برگشت علی اصغر رو ببره. بار دیگه آمد پیراهن کوله طلب کرد. بار دیگر آمد که به خیمه ها دشمن ها میخواست حمله کنه. هی ابی عبدالله وقت از تل میآمد پایین این کرکس ها و جونورا که حمله میکردن ابی عبدالله وقت حمله میکرد اینا فرار میکردن دسته کشته میشدن.
امام حسین دوباره بالای بلندی تر میاد یه الله اکبر میگفت، زنان بانوان حرم میفهمیدن که حسین زنده است. ابی عبدالله میرفت حمله میکرد، برمیگشت روی تل میایستاد، ساعات از جان طول کشید. اما نجیبات دیدن که نه، کس حریف امام نیست، حجت خداست، ولی خداست. در بازوش زور حیدره، فرزند فاطمه است. نامردا دست جمعی حمله کردن، حسین امان ندادن. یه وقت اهل بیت دیدن که لحظات گذشت، دیگه صدای تکبیر ابی عبدالله از همه زینب مضطرب شد، جان ما در کجایی ابی عبدالله؟ دیگه صدای تکبیر نیست، فقط میدیدن پرچم بالای طرف، دیگه کسی نیست، علمدار دیگه پایش نیست. امام زمان همینجا روزه میخوانه، السلام علیک یا بقیه. اینجا امام زمان روزه میخوانه، میگه جد غریبم حسین جان، یادم نمیره اون لحظه ای که بانوان حرم منتظر بودن که تو برگردی. از گودی به بالای تل نگاه میکردن که برگردی. دیدن زلجنا آمد، فلما رأینا النساء جوادک مغزیا و سرجک علیه ملویا. یادم نمیره جد غریبم ابی عبدالله، اون لحظه ای که بانوان اطفال منتظر آمدن بودن، دیدن زلجنا آمد، خوشحال شدن. کم پیشتر آمد، دیدن نه زلجنا است اما حسین نیست، زین واژگونه. زلجنا نزدیکتر آمد، زنان بانوان از خیام بلند شدن، آمدن بیرون، دیدن زلجنا سر و کاکلش غرق به خون است. یعنی دیگه منتظر حسین نباشید. ابی عبدالله رو رفت، زنان بانوان حمله کردن روی زلجنا. کسی کاکل سر زلجنا رو بغل کرده، کسی صورت زلجنا رو میگیره، کسی دستان زلجنا رو نوازش میده. راوی میگه دیدم یه طفل خردسال پاهای عقب زلجنا رو گرفته، میگه های زلجنا آمدی، با حسین رفتی، بی حسین آمدی، تو دیدی بابای حسین رو شهید کردن. زلجنا به من جواب بده، لب دندان بابایم مثل من تشنه بود، آیا بابایم حسین رو آب هم دادن شهید کردن یا لب تشنه شهیدش کردن؟ همه از خیمه ها بیرون دویدن، ولی سالار زینب را ندیدن، ولی سالار زینب را ندیدن. حالا بریم تو گودال، نیزه میرفت و برمیگشت، چشماش باز و بسته میشد. هر کس اومد توی گودال، اینقدر میزد خسته میشد. نیزه میرفت و برمیگشت، چشماش باز و بسته میشد. هر کس می اومد تو گودال، اینقدر میزد خسته میشد. زود راحتش کنید، میدونید کیه میخواین حد که حرمتش کنید. امام صادق فرمودن جد ما رو به 5 وسیله به شهادت رسوندن. عده‌ای با تیر و کمان زدن،
ادهی با شمشیر، ادهی با نیزه زدن، ادهی توی دامناشون سنگ جمع کردن. اما همه اینا رو میشه حذف کرد. دسته پنجم کیا بودن؟ ادهی با عصا زدن، پیرمردا به قصد غربت خدا ابی عبدالله رو با عصا زدن. نیزه میرفت و برمیگشت، چشماش باز و بسته میشد. هر کس اومد توی گودال، اینقدر میزد خسته میشد. شب عاشورا حسین سالار زینب، حسین سالار زینب، حسین سالار زینب. چشامو باز دوباره گریه میگیره، مگه میشه، مگه از خاطرم میره. حسین جانم، حسین جانم، داداش خودم دیدم، خودم دیدم جوونت غرق غمها شد توی میدون، چجوری اربن اربا شد توی میدون، چجوری اربن اربا شد. خودم دیدم که اصغر با لبای سر، داداش خودم دیدم، خودم دیدم که اصغر با لبای سر غریبونه روی دستات تلسی کن. حسین جانم، حسین جانم، داداش خودم دیدم. عاشقای اول فصل خودم دیدم علم از دست ماه افتاد. داداش تو خیمه همین که دیدیم علم افتاد همه صدا زدن یا فاطمه. خودم دیدم علم از دست ماه افتاد، یه لشکر گرگ به سمت خیمه راه افتاد. حسین جانم، حسین جانم، همه بگیم حسین جانم، حسین جانم، حسین جانم، حسین. خودم دیدم قدم هایی که شد تند و تو دستای یه نامرد خنجر کندو، تو دستای یه نامرد خنجر کندو. چی شد؟ میدوید و من میدویدم. آخ
می‌دویدم من می‌دویدم او سوی مقتل من سوی قاتل او سوی مقتل من سوی قاتل او می نشست و من می نشست وای مادر او می نشست و من می نشستم او روی سینه من در مقابل او روی سینه من در مقابل یا امام زمان او می کشید و من می کشیدم شب آشوراست دیگه امشب نگیم که بگیم او می کشید و من می کشیدم او از کمر تیر من ناله از دل او از کمر تیر من ناله نمیدونم بند آخرش رو دلداری بگی یا نه آخونی برید برید من می بریدم آخ خداش او می برید من می بریدم او از حسین سر من از حسین او از حسین سر من از حسین امشبم گهواره آماده کردن برین در خونه 6 ماهه بارون بارون به بار از تاق آسمون به تشنه های نیمه جون زودتر خودت رو برسون بارون بارون حرم پر از تاب و تبه ببین که چند روز و شبه از من تشنه لبه بارون بارون شنیدی سقا نمیاد سقا کنار القمه زمین خورد بارون بارون شنیدی سقا نمیاد به خیممون آب نمیاد به خیممون آب نمیاد بارون بارون به امید فرات نباش دیگه ببار یواش یواش ببار و جبران کن براش هرچی کردیم بچه رو نتونست بخوابونه میدونی چرا نمیخوابه چرا نمیخوابه میترسه که خواب ببینه گهوارش رو دارن به غارت میبرن مادرش رو دارن اسارت میبرن
همه رو با زور و جسارت میبرن، همه رو با زور و جسارت میبرن. وای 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 علی لای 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 علی. 6 ماه پوشیده کفن با لب افشان، با لب افشان همراه بابش میرود جانب میدان، جانب میدان سوزانده جگرم. همه بگن 6 ماه اسقرم سوزانده جگرم. 6 ماه اسقرم. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا عرصه کربلا کفر و طغیان گرفت، ظلم جهانگیر شد، نقطه ایمان گرفت. گلبن گلزار دین خزان شد از بار کین، خار ستم سر به سر دامن بستان گرفت. فغان لب تشنگان گذشت از کهکشان، حضرت عباس را سکینه دامان گرفت. عباس علمدار حسین، عباس علمدار حسین، عباس علمدار حسین، عباس علمدار جانم عباس، عباس علمدار حسین، عباس علمدار حسین، عباس علمدار حسین، عباس
چشام حضرت عباس را سکینه دامان گرفت، گفت و سقای آب ما همه در پیش و تاب، نتوان یک جرعه آب ز بحر طفلان گرفت. عباس با حال زار کشیدش اندر کنار، غبار غم از رخه آن گل پشمان گرفت. بعده آب روان داد به آن خسته جان، ارزق تو آرد از شه عطشان گرفت. عبا سلام داره حسین، عبا سلام داره حسین، عبا سلام داره حسین، عبا سلام داره حسین. یه بار دیگه عبا سلام داره حسین، عبا سلام داره حسین، خودتون عباس گفتم. عبا سلام داره حسین، عبا سلام داره حسین. به دیده اشباه گشت به مرکب سوار، مشک تهی آب را به دوش با جان گرفت. تیغ مشعشع کشید بهره گرگان درید، پهلوی عدوان شکافت عرصه میدان گرفت.
ورتناستا يوم وراخو خدایش پاکی اقدام اور یارم که خدایش پاکی اقدام اور یارم که جنجلی ساکینا بے اصغارم که جنجلی ساکینا بے اصغارم که ہے پوڑا دادک ماشاءاللہ پوڑا دادک مقبول دیکھ ما لالو شازدہ لالو لسم شپاد ورتناستا يوم ولا مش فاضي جوهرة لالوش ورتناستا يوم ورا خود دے تندے زورا شکستا شویے دے تندے زورا شکستا شویے موڑ کیا رورا ڈیر زدہ شویے موڑ کیا رورا ڈیر زدہ شویے ہے تاوڑا دادک صدقہ شرورتانا خوروڑا لالو شازدہ لالو لسم شپادے ورتناستا يوم ماشاءالله ولا مش فاضي زنجو ورتناستا يوم سابا خوا کا جنگ دین اسلام پننگے سابا خوا کا جنگ دین اسلام پننگے پاتیخ نوشا خورزنگ دین اسلام پننگے پاتیخ نوشا خورزنگ دین اسلام پننگے ہے داد جنگ دے رغلے داد جنگ دے رغلے ہر ملا لالو شازدہ لالو لسم شپادے ماشاءالله ورتناستا يوم ورا خود
لسان شفاده زنگم ورطة ناسا يوم تدماغ ارمان تدماغ سکون تدماغ ارمان تدماغ سکون تدمای چشمان تدمای ژوندون تدمای چشمان تدمای ژوندون تازه پاره تازه پاره تیروم تمامش لالو شازده لالو لزمش بر محمد آل محمد صلوات. عجزتان با آقا امام حسین هستم چون ناها زیاد است. در آخری یک ناهای آزان داریم انشالله با هم باشیم. تشکر. بر محمد آل محمد صلوات. یا حسین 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 حسین یا حسین یا ای راشد قاسم جنازه وقت لخور مانا راشد قاسم جنازه وقت راشد قاسم جنازه وقت لخور مانا راشد قاسم راشد قاسم جنازه وقت لخور مانا راشد قاسم جنازه وقت لخور مانا هاي راشد قاسم جنازه وقت لخور مانا هاي مادت میدان راوڑ مادت میدان راوڑ هاي دي زخمی بیشانا راشد قاسم جنازه وقت لخور مانا هاي راشد قاسم جنازه وقت لخور مانا راشد قاسم جنازه هاي راشد پوری وقت جنازه مدیر واڑی راشد پوری وقت جنازه مدیر واڑی هاي قاسم تنات طول وینو کی الوالی هاي خورد قاسم جنازه خورد قاسم جنازه هاي دي بخون مرسالا راشد قاسم جنازه وقت خور مانا راشد قاسم جنازه وقت خور مانا راشد قاسم جنازه وقت هاي خور جنازه تد روان قاسم مور خور جنازه تد روان قاسم مور هاي ويا راشا وقت
جنازه د سترګو تور های مروکی سروس زویا مروکی سروس زویا های واش قاسم جانا رشد قاسم جنازه واقلا خور مانا رشد قاسم جنازه واقلا خور مانا رشد قاسم جنازه واقلا خور مانا های خور چوکا چوکا جنازه قاسم جان دے خور چوکا چوکا جنازه قاسم جان دے های ټول مکو هغه کې دې حیرانی ابو جان دې ټول مکو هغه کې دې حیرانی ابو جان دې های خورد قاسم جنازه خورد قاسم جنازه های ډیر و پریشان MashaAllah. Rashad Qasim janaza waqla khori maana. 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 های خور جنازه د قاسم شولان الپیمانا خور جنازه د قاسم شولان الپیمانا ډیر وژاړي ځان ورته ما ولیدو د حاله های وکو ظالمانو ظلم وکو ظالمانو ظلم بیلئی کمانا رشد قاسم جنازه واقلا خور مانا رشد قاسم جنازه واقلا خور مانا رشد قاسم جنازه رشد قاسم جنازه واقلا خور مانا رشد قاسم جنازه واقلا خور مانا ہے وسط محمد پاخیموں کے جوڑ ماتام دے وسط محمد پاخیموں کے جوڑ ماتام دے ہے ساڑی دی بی بیانی جینا دین قاسم خام دے جاڑی دی بی بیانی جینا دین قاسم خام دے ہے مورے جینا سے ترغلا مورے جینا سے ترغلا ہے پریوتا بے حالا قاسم جنازه واقلا خور مانا محمد و محمد صلوات دسته اول واد کربلا سبی بیل مانا بابانه که دسته دوم سوال که لیلا سبی بیل مانا بابانه که بر محمد آل محمد با آواز بلندتر صلوات واد کربلا سبی واد کربلا
کربلا سبی بلمانک بارناکی های بلمانک بارناکی وقت سوال کوي لیلا صاحبې سوال کوي لیلا صاحبې بلمانا اقبال ناکې واد کربلا صاحبې واد کربلا صاحبې بلمانا اقبال ناکې بلمانا اقبال ناکې سوال کوي لیلا صاحبې واد کربلا وصبرنا نشينا بكر بلا بندي وصبرنا نشينا بكر بلا بندي پام کار زون شي اکبر مو پوجړو بندي پام کار زون شي اکبر مو پوجړو بندي هاي تا په پوزورا دا خو پوزورا سابي مو باندې سوارلې دې واز کربلا سوال کوي لیلا کوي لیلا صاحبې بېمانه اکبر ماویل اکبر شری شو دا فخر بزکوام ماویل اکبر شری شو دا فخر بزکوام ماویل توش پی پاسا بولا لاتا زود کوام ماویل توش پی پاسا بولا لاتا زود کوام های مادر مواد سما صاحبې وختنا ستالې دې واد کربلا سوال کوي لیلا Saya dua, saya kena tekan.
پاکش پامو جړل خدای ګوزړنده نشم پاکش پامو جړل خدای ګوزړنده نشم زد اکبر مینه نا واسبه مړه نشم زد اکبر مینه نا واسبه مړه نشم های رحم په لیلا رحم په لیلا وکړه نظر مو منالی دی واده کربلا See, Saturday Parliament Street. Treasury Garden. سوال کوي لای تور زلفې په مخ باندې ډېر په نیاز شنلي دي تور زلفې په مخ باندې ډېر په نیاز شنلي دي ما یې وچو شنډو ته ټول شپه ژړلي دي ما یې وچو شنډو ته ټول شپه ژړلي دي هی وکسه مولانا وکسه مولانا ثابت تگی خوب یواله ده واده کربلا ثابت محمد ولی محمد صلوات مخیلی اکبارا سترگے کا آنکھے بابا دوکی دیدنونا اکبارا مخیلی اکبارا سترگے کا آنکھے بابا دوکی دیدنونا اکبارا مخیلی اکبارا سترگے کا آنکھے بابا دوکی hey مخیلی اکبارا سترگے مخیلی اکبارا لیدای د ناشم د دور خاورو په کارتونه اکبار مخیلی اکبارا لیدای د ناشم د دور خاورو په کارتونه اکبار مخیلی اکبارا سترګې کا آسکې بابا د غکی دیدنونه بابا دا وکی مخیلی اکبارا لیدای د ناشم د تور خاورو په کارتونه اکبارا مخیلی اکبارا لیدای د ناشم د تور دا الویدو آواز وشو اکبارا دما په سترګو توره شپه شوه اکباره هی وخلي اکباره
MashaAllah. Hey, Makhali Akbar Nasham. The Toro. Hey. Makhali Akbar Sarge Ka Aake Babad. Zwana Dusuki Sabar Waka Armande Seblar Merashi Khaima Kana Rabande Hai Tumra Sabar Waka Dumra Sabar Waka Baba Merashi Zay Wakum Dida Nuna Akbara Wakhali Akbara Sarge Ka Aake Baba Wakili Wakhali Akbara Sarge Ka Aake Baba Makhali Akbara Nidai Danasham Makhali Akbara Sarge Ka Aake Baba Sarma Puturu Hauru Kikdara Diyam Sarma Puturu Hauru Kikdara Diyam Babad Tajami Bisrishi Zakhbiyam Hai Makhari Bablara Makhali Bablara Karar Makida Dadur Hauru Pakar Duna Wablara Makhali Akbara Sarge Ka Aake Babad Makhali Akbara Nidai Tama Alamdari Tama Wafadari Bilo Sakina Tama Alamdari Tama Alamdari Tama Alamdari Tama Tadabugam Khari Tama Nigidari Tama Nigidari Bilo Sakina Tama Alamdari Tama Wafadari Bilo Sakina Tama Alamdari Tama Wafadari Tama Alamdari Tama Wafadari Bilo Sakina Tama Alamdari Tama Wafadari Bilo Sakina Wakta wala burki Masarar Ghali Dulu waj mushkeli La tukini wali Tage burki Zali Mana ubughali Mana ubughali Bilo Sakina Tama Alamdari Tama Wafadari Bilo Sakina Tama Alamdari Tama Wafadari Hai Tama Alamdari Tama Wafadari Bilo Sakina Tama Alamdari Tama Wafadari Bilo Sakina Ma bakarna Kala ubuswala Tali daima
Khbar pacha bara shibya daure deshte
محمد و آل محمد صلوات. نوحه آخر است، نوحه علی اکبر است. انشالله که آذان میدیم مثل شبهای گذشته ولی در آخر زنجیر رو میزنیم انشالله شما با هم باشیم. ای یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. ای شب هنگام سحرت اکبرم آذان بگوی، شب هنگام سحرت اکبرم آذان بگوی، شب هنگام این آخرین سحرت اکبرم آذان بگوی، این آخرین سحرت اکبرم آذان بگوی، این آخرین ذکر تکرار دسته پیشتر رمضان بگوی، این آخرین سحرت اکبرم آذان بگوی، شب هنگام سحرت اکبرم آذان بگوی. این آخرین سحرت مشکل ای موازن کربلا اکبر، ای موازن کربلا، ای نوجوان بابا، ای نوجوان بابا، ای با لبهای شب هنگام سحرست،
حمایتی یا ابا عبدالله الحسین از همایتون با آقا عبدالله الحسین آمادگی زنجیر داشته باشین. اما جملاتی که دیشب یاد کردم باز تکرار میکنم. عزیزا از همایتون عاجزانه خواهش میکنم، چون کره یا زنجیر اقدر نداریم که به هر کی برسه، به هر شخص، یعنی به نوبت بزن و کنار هر کی ساز زنجیر تسلیمش کن. بر محمد و اهل بیت محمد صلوات. یا حسین یا حسین یا حسین جان، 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 یا حسین یا حسین یا حسین جان. کربلم منای تو، روز عاشورای تو، کربلم منای تو، روز عاشورای تو، یا حسین یا حسین یا حسین جان، یا حسین یا حسین یا حسین جان، یا حسین یا حسین یا حسین جان، یا حسین یا حسین یا حسین جان. ای حسین علی جان زینب، تو بودی یار و غمخوار زینب. ای حسین علی جان زینب، ای حسین علی جان زینب، تو بودی یار و غمخوار زینب، تو بودی یار و غمخوار زینب. یک نظری بکن بر محبان، بر حسین و آن جمع یاران، یا حسین یا حسین یا حسین جان، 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 یا حسین یا حسین یا حسین جان. گل روییده در این دشت سوزان، گل روییده در این دشت سوزان، و این گل کم بتا ای ماه تابان. گل روییده در این دشت سوزان، و این گل کم بتا خورشید تابان. به این گل کم بتاب ای مهر تابان، یا حسین یا حسین یا حسین جان، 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 یا حسین یا حسین یا حسین جان. چرا گل تیره شده بر آسمان،
روی باغبان گل یا حسین یا حسین یا حسین جان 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 امان از این خزان این باد سرزر امان از این خزان این باد زرزر در این تیغ گله پر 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 در این گله دریغ پر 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 بنالم از غمت ای ماه تابان یا حسین یا حسین یا حسین جان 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 چرا خیره شده بر آسمان گل چرا خیره شده بر آسمان گل نمیخندد بروی باغبان گل چرا خیره شده بر آسمان گل نمیخندد بروی باغبان گل یا حسین یا حسین یا حسین جان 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 آغوشم یه علی علی بی‌تاب به آغوشم علی علی بی‌آب به دورم از این هم چشماه بی‌خواب یا حسین یا حسین یا حسین جان یا حسین یا حسین یا حسین جان یا حسین یا حسین یا حسین جان یا حسین علی اکبر علی اکبر علی اکبر علی اکبر علی اکبر علی اکبر لطفاً سینه علی اکبر علی اکبر علی اکبر علی اکبر علی اکبر روان جان بلشکر روان جان بلشکر جوان مثل یه پیغمبر جوان مثل یه پیغمبر هو تقصیر از گذر حسین تاج سر اکبر علی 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 اکبر بیا زینب تماشا کن بیا زینب تماشا کن نگاه